بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. قرآن کتاب ماست، در بیداری و خواب ماست، در ظلمت او شهاب ماست، هر جا او رهنمای ماست، هر جا او رهنمای ماست. هر کس قرآن بخواند روحش زنده بماند. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع میکنیم به نام الله، اطور الله که زیاد مهربان و پوره رحم کننده هست. الف لام میم. الله عالم است به اصل مقصد ای کلمه. ذلك الكتاب لا ریب فیه. این قرآن کریم که ما پیش رو داریم تلاوت میکنیم، کتابی است که شک در او نیست، در حق بودن از او، در فصاحت و بلاغت از او، در بودنش از جانب الله و در خبر دادن از او از امور غیب و امور راست. هدی للمتقین، برنامه مکمل یا نظام جامع هدایت است برای متقین، کسایی که در صدد تقوا اند. الذین، متقین مردمی هستند، یؤمنون بالغیب، که ایمان دارن به چیزی که از حواس و عقل انسان بیرون و خارج است، درک کرده نمیتونه. و یقیمون الصلاة، متقین کسانی است که قایم میکنه، یعنی نماز با تمام شرایط، سنن و مستحباتش با خشوع و خضوع ادا میکنه. و مما، از بعضی آن چیزی که رزقناهم، ما برش روزی دادیم، ینفقون، مصرف میکنن. والذین، متقین کسانی اند، یؤمنون بما انزل الیک، که عقیده دارن، باور دارن به او کتابی که نازل کرده شده به سوی تو ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم، و ما به جنس او کتابی که انزل نازل کرده شده من قبل که پیش از تو، و بالآخرت، به آخرت هم امی مؤمنا، یوقنون، یقین دارن. اولئک، اینمی مردم که به این صفتها موصوف شدن، علی هدی من ربهم، پخته و محکم هستند بر هدایت، اطور هدایتی که از جانب پروردگارشان است. و اولئک، این مردم، هم المفلحون، امی مردم رستگار و کامیاب هستند، یعنی در مقصد خود رسیده اند. ان الذین، یقینا کسانی که کفروا، انکار ورزیدن از پذیرفتن حق و دعوی توحید، سواء علیهم، برابر است بالایشان، انذرتهم، اگر تو بیم بدی ایشان را، ام لم تنذرهم، یا بیم ندی ایشان را، لا یؤمنون، یا ایمان نمیارن. ختم الله علی قلوبهم، مهر نهاد الله بر دلهایشان، و علی سمعهم، بر گوشهایشان، و علی ابصارهم، بر نظرهایشان، غشاوة، پرده است، غشاوة، پرده است. و لهم عذاب عظیم، برای از یا عذاب بزرگ است. و من الناس، بعضی از مردم، من کسی است، یقولو، که میگوید، آمنا، ما ایمان آوردیم، بالله، با الله، و بالیوم الاخر، بر روز آخرت، در زبان. و ما هم بمؤمنین، و نیستن یا مؤمن در قلب یا در حقیقت. یخادعون الله، با گمان خودشان فریب میده الله را. والذین آمنوا، یا فریب میده و کسانی را که ایمان آورده، یا معامله میکنه امرای الله متعال و امرای مؤمنان معامله فریبه. و ما یخدعون، فریب نمیده یا الا انفسهم، بجز از نفسای خود. و ما یشعرون، لیکن احساس نداره، آگاه نیستن بالای فریب خوردن خود. فی قلوبهم مرض، در دلهایشان مرض است. فزادهم الله مرضا، زیاد می ساز الله متعال مرض یزیاره،
توسط شوکت و پیشرفت مسلمانا. ولهم عذاب علیم، برای از یا عذاب دردناک است، بما کانوا یکذبون، به سبب ازی که مسلسل دروغ میگویند. و اذا قیل لهم، وقتی که گفته میشوند برشان لا تفسدوا، فساد نکنی فی الارض، در روی زمین، قالوا میگویند انما نحن مصلحون، جز ما نیستیم مگر اصلاحگراستیم. الا خبردار انهم، ای مردم، یقینا ای مردم، هم المفسدون، امی مردم فساد پیش است. ولکن لا یشعرون، لیکن حس تشخیص فساد و اصلاح گم کرده از بین رفته، نمیدانند، شعور ندارند بالای فساد خود. و اذا قیل لهم، زمانی که گفته می شود برشان آمینو ایمان بیاری کما آمن الناس، مثل که دیگه مردم ایمان را آورده، با کمال اخلاص و صداقت تسلیم به نظام شده، قالوا، یا میگویند انؤمنو، آیا ما ایمان بیاریم کما آمن السفها، مثل که ایمان آورده مردم بیعقل. الا خبردار انهم، یقینا این مردم، هم السفها، امیا خیلی بیعقل هستند. ولکن لا یعلمون، لیکن بیعقلی خود نمیدانه یا فایده خود فرق کرده نمیتونه. و اذا لقوا الذین، زمانی که روبرو میشان، ملاقی میشان، الذین آمنوا، امرای کسانی که مؤمن هستند، قالوا، برشان میگه آمنا، ما ایمان آوردیم. و اذا خلو، هنگامی که تنها و گوشه میشه، کناره میشه، الی شیاطینهم، به سردارا و کلانای نفاق خود، قالوا، میگویند بر ازوا انا معکم، ما امرای شماستیم در حقیقت، محض صورتا امرای مسلمانا برای فریب رفتیم. انما نحن مستهزئون، ما استهزا کنندگان هستیم بالای مؤمنا، می رویم فریب میدیم شان، مطلب و مقصد و هدف خود از پیششان برآورده می سازیم. الله یستهزئ بهم، الله استهزا میکنه برایشان چنانچه لایق شان الله است. و یمدهم، زیاد می سازه یار فی طغیانهم، در سرکشیشان، یعمهون، که سرگردانند، دلشان قرار نمیگیره، گاهی یک طرف گاهی دیگه طرف. اولئک الذین، این مردما که صفتا را داره، کسانی اند اشتروا الضلالة، که خریدن گمراهی را، بالهدى، در مقابل هدایت. فما ربحت تجارتهم، فایده نکد معامله یا تجارت از یا، و ما کانوا مهتدین، و نبودن راهیاب، یعنی اسباب و طرز و طریقی تجارت هم یاد نداشتن. مثلهم کمثل الذی، مثال این منافقین به مثل او شخصی است، استوقد نارا، که در داده باشه آتش در تاریکی، برای ازی که خود نجات بده، فایده بگیره. فلما ضاءت، هرگاه که روشن کنه امی آتش ما حوله، گرد و بری خود، ذهب الله بنورهم، میبره الله روشنی منافقین، مثل که روشنی و آتش از او مسافر طوفان و این چیزا از بین برده. الله روشنی ایمان زبانی از یاره از بین میبره، چرا که میمیره. و ترکهم، میگذاره یاره فی ظلمات، در تاریکی های قبر، کفر، نفاق، لا یبصرون، که نمیبینن حقیقت کاره، یعنی یا دیده نمیتونه که رای جنت پیدا بکنه داخل شود. صم بکمن، یا کرستن، بکمن گنگستن، عمیون کورستن، گپ حق نمیشنون، گپ حق گفتم نمیتونه، و کورستن، رای حق دیدم نمیتونه. فهم لا یرجعون، پس از خاطر وقتی که سی اسباب و وسیله هدایت یا خود گم کرده، پس ایج باز نمیگرده از نفاق و از تاریکی. او کصیب من السماء، یا مثال منافقین به مثل او مردمی است باران تیزی است از طرف آسمان، من السماء، از طرف بالا، فیه که در او ظلمات، تاریکی ها باشه، و رعد، غرش رعد باشه، و برق باشه، یجعلون اصابعهم، که میگردانه او مردمی که در دشت و بیابان باران او را فرا گرفته، میگردانن انگشتای خود فی آذانهم، در گوشای خود. منافقین همچنان است. من الصواعق، از صاعقه ها، آوازای هیبتناک، حذر الموت، از ترس مرگ. والله محیط بالکافرین، الله متعال احاطه کننده است بر کفار، خلاص شده نمیتونه. یکاد البرق، نزدیک است که برق، یخطف بربایه، بگریزانه، ابصارهم، نظرهای از یاره. کلما ضاء لهم، هرگاه که روشن میشه بری از یا، مشو فیه، یا چند قدم میروه. و اذا اظلم، وقتی که تاریک میشه علیهم، بالایشان، قام استاد میشن.
ولو شاء الله، اگر الله میخواست لذهب بسمعهم، میبرد قوت سامع از یاره، قوت شنیدنی از یاره، و ابصارهم، دیدی از یاره، یعنی قوت دیدی از یاره. ان الله، یقینا الله متعال، علی کل شیء قدیر، بالای تمام چیزا قدرت داره. ترجمه لفظی باقی مانده بود، او را تکمیل کردیم. بحث ما در مورد منافقین است. طایفه سومی که مذبذب است، هر حرکت و دعوت حق سه طایفه را در خود پیدا میکنه، قبول کننده صریح و انکار کننده صریح. طایفه سوم کسانی هستند که بزدل می باشه، جرأت ندارن که اظهار ما فی ضمیر خود کرده بتانه، ترس داره، وحشت داره و گاهی گاهی امی کار خود از زرنگی و یا هوشیاری تلقی میکنه که ما باید در دخورک سوار باشیم، از هر دو جانب باید استفاده کرده بتانیم. الله متعال امی منافقینه که در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم موجود است، چهره از یاره، اوصاف از واره بیان میکنه، به خاطر که درس در آینده برای مسلمانان در تاریخ‌های مستقبل باشه. چرا که چهره های منافق در هر تاریخ و زمان موجود می باشه. اگر الله متعال نامهای از واره مشخص میکرد، الله میتونست فرستی از ویره به پیغمبر بده، لیکن ما نمیشناختیم منافقین در دور و زمان خود که منافقین کدام طایفه هست. یک نکته برای عدم ذکر نامهای صریح منافقین امی بوده. دوم، بسا اوقات اگر نامهای منافقین صراحتا ذکر میشد، انتقاد میکردن، میگفتن که پیغمبر علیه السلام قطعی ما شخصا دشمنی داره، وحی نشده، ای از خود میگه که تو منافق هستی. از امو خاطر است چقدر یک قانونی بزرگ قرآن بر ما میده. قانونی بزرگ میفهمی؟ صراحتا یک طایفه را کافر نگویه که این فلانی طایفه یا فلانی شخص کافر است. وقتی که شما میخواهی که این فرقه کافر است، قانون منضبط برش بسازی، قانون منضبط و قاعده منضبط خود به خود سرش تطبیق میشه. او اگر هر کس باشه، اینجا باز لحاظ کسی نمیشه و کسی انتقادم کرده نمیتونه. ما میگیم هر کسی، اگر سنی باشه شیعه، اگر حنفی باشه شافعی، اگر مالکی باشه، اگر حنبلی، اگر چشتی باشه، اگر قادری، اگر نقشبندی باشه، اگر سروردی، اگر تبلیغی باشه، اگر بگه جماعت اسلامی، اگر سلفی باشه، هر نامی که داره، اگر یکی از ضروریات دین منکر شوه، چیز؟ کافر. یکی از ضروریات دین منکر شوه، کافر. ضرورت های دین کدام است؟ آلی ما ضرورت های دین شناختیم. ما عقیده داریم قرآن کتاب کامل است، هیچ نقصان دیش پیدا نمیشه. الله ذمه حفاظت قرآن کرده. پس اگر کسی پیدا شوه ولو به هر نام باشه و قرآن ناقص بگویه، چیز؟ کافر است. ما عقیده داریم از ضرورت قرآن است. عایشه صدیقه رضی الله عنها، مادر مومنا، یک رکوع قرآن کریم در براءت و پاکی از این نازل شده. هر کسی از این آیات قرآن کریم منکر باشه، بر علیه براءت قرآن او عایشه رضی الله عنها را فاحشه بگویه، چیز؟ کافر است. هر کس کی باشه. ما میگیم هر کس صفات مخصوص الله را برای مخلوق، ولو که هر کس باشه، رسول الله برای رسول الله ثابت کنه، یا به ولی الله ثابت کنه، یا به صحابی ثابت کنه، یا به پیغمبر ثابت کنه، مشرک است. چی است؟ مشرک است. علم محیط، علم به ماکانه، در ماضی و مستقبل، کسی را ثابت بکنه او مشرک است. کسی که استغاثه و استمداد طلب میکنه، ولو از هر کس باشه و هر کس باشه، استغاثه و امداد طلب کردن، چیز؟ کمک خواستن از غیر الله بلا اسباب ظاهری، چیز؟ شرک. منافات با ایاک نستعین داره. از او خاطر هر کس کی باشه، اگر مولوی هم باشه استغاثه کنه مشرک میشه، اگر یک کسی دیگری باشه هر کس استغاثه میکنه. چرا که منافات با آیات قرآن داره. قرآن برای ما درس داد. ما گاهی مشخص حکم نمی کنیم فلانی اینطور است. ما میگیم که هر کس اینی موضوع را انکار کرد، اینی قسم است. قرآن برای ما بیان کرد. آلی منافق خودش شور داده نمیتونست، اوصافش مکمل بیان شد. درویگی کی میکرد؟ فساد کی میکرد؟ مردم نعوذ بالله بعقل کی تلقی میکرد؟ خود برتر میدانستند. رنگ
دقت هر جامعه امرنگ امو جامعه بود، یا حتی زندگی مشخص، هدف مشخص نداشتن. شما ببینید فرقه حق همیشه آوازش بلند، واضح، در هر ملأ حاضر میشه، در هر جا حاضر میشه. اما کسی که دینش ناقص باشه، نظریش مفکورش نقصان داشته باشه، در ملأ عام، در رسانه ها، در اجتماع حاضر شده نمیتونه، مجبور است نظریه خود زیر تاکاوی ها پیش ببره. کجا پیش ببره؟ تاکاوی ها. فرقه هایی که داد از حق میزنه بیاین در مجالس عمومی، در اجتماع عام، امو ذکر خدا، امو فکر خدا بکنن، میتونن؟ میشرمن، خجالت سرش میکشه. چرا که وا ذکر نمیکنه، وا بازی و رقص میکنه، وا سر دین بگه استهزا میکنه، نعوذ بالله. در ملأ عام گفته نمیتونه. حق همیشه واضح است، هیچ چشم حراس از کسی نداره، واضح بیان میشه و مکمل بیان میشه، از هیچ کس حراس نداره. ما به چهره منافقین نباشیم، نعوذ بالله. قرآن کریم برای ما دستور میده در آینده که هر حرکت حق در مقابل خود 3 طایفه داره: پذیرنده، کسی که قبول میکنه صراحتا بدون چون و چرا، و مخالف صریح که در خط مستقیم مقابل بر دستات میشه. سوم او مردمایی هستند که هر دو طرف در نظر میگیره، میگه از هر دو چی نشوم؟ خطا نخورم. شده میتونه ای کامیاب شوه، شده میتونه ای کامیاب شوه. همیشه مردمای درویه، مردمایی که میگه که من از هر دو طایفه باید بگیرم، اینی کارشان است و اینی حالت نفاق است. کسی که نفاق نداره او نظرش، فکرش بالکل واضح است. چرا؟ وقتی که حق باشه چرا واضح نسازی؟ یک تعداد دوستا ما را میگه مولوی صاحب از حکمت کار بگیریم، کم کم این جامعه سنتی است، این جامعه اینقدر 100 سال اینی مذهب تیر کرده، یا یک دم نمیشه. ما میگیم نه، ما اعلان خدا میکنیم پیرو کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم، به کل علما مجتهدین احترام و تعظیم قائل هستیم. اما غیر از رسول الله کسی دیگری را ما مسئول و معصوم از گناه و خطا نمیدانیم. رسول الله از خطا معصوم است، اماما و علما از خطا معصوم نیسته. گپی ثوابشان که موافق کتاب الله و سنت رسول الله است، نه از یک شخص، از هر قدر علماست به سر و چشم میپذیریم. اما خطای کسی را ولو که نوری چشم ما باشه نمیپذیریم. خطا که مخالف قرآن حدیث باشه نمیپذیریم. این گپ واضح است یا نیست؟ چرا ما مردم فریب بدیم، از نفاق کار بگیریم، از دوریایگی؟ اصل هدف ما یکی باشه اما چهره ما دیگه باشه. نه، مشخص اینی رواست میکنم، اینی نارواست نمیکنم، برای ازی دلیل دارم میکنم، برای ازی دلیل ندارم نمیکنم. واضح است. امی وجه است یکی از نقطه های سریع رو آوردن جوانا و مسلمانا به این حرکت تابعداری کتاب الله و سنت رسول الله امی نقطه است. کدام نقطه است؟ امی نقطه است. قطعا ما امر پنهان بگوی نداریم، داریم زیر پرده چیزی نداریم، همه چیزی ما واضح است. نمیگیم که نه آلی در حنفیت کار میکنیم در 100 سال بعد باز میگیم سلفی میشیم. نه جناب، حنفیت اگر موافق قرآن حدیث است سر و چشم سرش عمل میکنیم، اگر خلاف قرآن حدیث باشه، اگر امروز هم است نمیپذیرم شه، اگر 100 سال برای هم نمیپذیریم شه. میپذیری؟ نمیپذیری. از او خاطر نقطه باید مشخص، هدف مشخص باشه، مردم کلگی بدانه که واقعا راه کدام راسته. چی ضرور است پنهان کنیم بگویم من تعالی را ظاهر نکردم این حکم امروز ظاهر میکنم شه؟ نه، بد بگو، بدعت بگو، گناه را گناه بگو، معصیت حق بگو. گپ خلاص است. چرا؟ به خاطر ازی که اگر انسان دو دله باشه، در ظاهر یک چیز در باطن دیگه چیز، نفاق میره میگه که در ظاهر یک چیز آشکارا میکنی و در باطن چیزی دیگری داری. خودش یک مرض است. کدام شخصی که دیندار است در قدی چرسیا بشینه روزیش خود تیر کرده میتونه؟ تنگ میاره. چرا که اینطور چیزی را میکنه که خلاف طبیعت عزیزته. اگر یک چرسی در قدی نمازخانه آمد، این چی رقم است برش؟ مثل که ماهی را در خشکه بکشی میموره. همون تو رست یا نه؟ نه، هر انسان
دمو چیزی که تقاضای وجدانش است، ضمیرش است، باید امو رقم باشه. از امو خاطر است که یک تعداد دوستا در مساجد که نماز میخوانه، نماز خوانده میشه اما از قلبش الله آگاست، هیچ قلبش گویی نمیده که نمازم قبول شده باشه یا نمازم شده باشه. چرا؟ به خاطر که به مقتضای مفکوریش خوانده نشده، به مقتضای مفکوریش خوانده نشده، دلش آرام نمیگیره. از امو خاطر یکی از جمله راهایی که قرآن برای ما ترسیم میکنه باید ما موقف مشخص داشته باشیم. رسول الله موقف مشخص داشت یا نه؟ یعنی که دو درنگه بود، موقف مشخص داشت. آلی بیه ما و شما برای ما واضح میشه که نفاق از کجا پیدا میشه و چی مشخصات یا مواصفاتی داره. اول برای ما واضح شد منافقین کسانی بودن که میخواستن به زبان مردم فریب بده، زبان چرب می داشته باشه، اتور داد و ویلا میکنه، تو میگی از این که دلسوز شخص نیسته. ما براتان مثال بزرگ استعمار جهانی را براتان گفتم، دنیای غربه. شیرینی زبانی از یارا ببینی کلی مملکت ها را به این فریب داده که الا دفاع از حقوق بشر، دفاع از حقوق زن، دفاع از مظلوم، دفاع. اما بگوی حقیقت چیزی دیگری است. و من الناس من یقول آمنا بالله و بالیوم الاخر لیکن و ما هم بمؤمنین، قطعا ایمان نداره. یکی از علامات مشخص منافقی است که در زبان تیز، چالاک، نرم، چرب، لیکن حقیقت اتور نیست. قطع یک منافق من نشسته بودم، یک رقم دلسوزی از مسلمان ها اعلان میکرد که پرسان نکو، اما من دیده بودم که او مردکه بگوه اولین کسی که به ما را سری مسلمان ها و سری خانه انداخته بود امو آدم بود، کسی دیگری نبود. لیکن اتور که پارا میزد که پرسان نکو. دوم که برش میگی که او مردکه اینی کار نکو، این فساد است. میگه وی تو بی عقل هستی، این کار فساد نیست، این عین اصلاح است. امروز که یک تعداد قط یهود و نصارا رای دوستی را در پیش گرفته، تمامی کارا را برش میکنه و اون جمعیه نظریاتی از یارا اینجا شریک میسازه، دفاع از تورات و انجیل محرف میکنه، برش میگه کی کار نکو مردکه. از قرآن دفاع که از اسلام میگه نه، ما میخوایم که نزدیکی بیاریم. چی بیاریم؟ مثل که یهود و نصارا را ما مثال دادم، فرقه های گمراه دیگه هم هسته، ملاها در بین شده، میگه ما نزدیکی میاریم. او مردکه نزدیکی آمدن نمیتونه. او عقیده به نقصان قرآن داره، تو عقیده به کمال قرآن داره. او تو عقیده داری که اشرفترین و محبوبترین شخصیت ها بعد از رسول الله صحابه کیسته؟ کرام است. او میگه مبغوضترین و دشمنترین اشخاص صحابه کرام است. چطور تو نزدیکی را میاری؟ اینطور نکو، این عمل تو اصلاح نیست، این عمل تو فساد است. رفت آمدی تو، نشست و برخواستی تو، تایید تو، سبب از این میشه که مردم اون اسایی که دخترای خودم برش داده میره نمیره، از دستی تو ملاسته. او ملا صاحب قرآن کریم بفهم، سوره بقره را بخوان، این سوره بقره برای موت است، موت را آگاه میکنه. و اذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مصلحون، ما خود کار اصلاح را میکنیم، خبر نیستی که فساد کردی، نسل ازواره به کدام طرف برده ای، چه قسم عقیده داره، تو خبر داری؟ ایتو دیگه از مشخصاتش امروز میاد. الله میفرما و اذا قیل لهم آمنوا، زمانی که گفته میشه برشان ایمان بیاره، کما آمن الناس، مثل که ایمان دیگه مردم آورده، مردم پاک دل، مردمی که بالکل با دل و جان از تمام اسرار، مزایا، کمالات دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم آگاهی داره، حق شناخته، اخلاصمندی و صداقت در لابلای کلام رسول الله بالکل مشاهده کرده. صحابه وقتی رسول الله را می دیدن، زندگی ازیره، شیوه ازیره، اخلاق ازیره، رفتار ازیره، غمخوری و همدردی ازیره، دلسوزی ازیره، یک دم جذب می شدن، فکر می کردن که اوه ما هیچ انسانیت تیر نکردیم، این انسان. این گپا خود به خود باعث بود که صحابه گرویده اخلاق رسول الله، دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم شود و بدل و جان ایمان بیاره. ایتو نباشه که چالاک باشه، در زبان یک چیز بگویه لیکن وقتی که میدان عمل بیا بگریزه. نه، صحابه ایطور نبودن. شما باور به الله بکنید در کار دعوت گویی علمای ما را فریب میده، تو را پیش میکنه، خودت چی میکنه؟
اینطور فکر میکنه که تو بیعقل هستی. البته ما بیعقل نیستم، من میفهمم این میدان مبارزه است. این میدان من میفهمم که در هنگام و در خط خطر قرار دارم، اما خط خطر من حراس ندارم به شرطی که در خدمت دین الله باشه. هر نوع خطر که متوجه میشه برات هیچ پروایش نداشته باش. خب به خاطری که آواز دین بلند شود، آواز دین که بلند شد باز در قصهش نشو، لیکن یک تعداد شما باور به الله بکنی، علمای ماست ما را پیش میکنه. اینطور فکر میکنه که مولوی متوکل نمیفهمه، میگه من نمیرم شما بری، من نمیرم بگه شما بری. نکوی اینطور کار نکنی. ما صداقت اخلاصمندی کار میکنیم، نه از نعوذ بالله نافهمی و نادانی. ما میگیم این ملت سر ما حق داره. قرآن خواندیم، قرآن برای ما درس داد، قرآن برای ما واضح کرد دینه، این را به مردم واضح میکنیم. اگر به مرگی ما تمام میشه تمام شد. رسول الله که دعوتش شروع کرد او یقین داشت که من نمیمرم، او یقین داشت که من تکلیف نمیبینم. هر پیغمبر که دعوتش شروع میکنه تضمینش الله نکرده که من تو را اینقدر سال زنده میمانم. اول روزی که دعوتش شروع میکنه خطر مرگ برش است. وقتی خود وارث انبیا میگیری چرا از مرگت میترسی؟ خیری ملت کی؟ پدرم، بابایم، جدم کلش از حکمت کار گرفت تا این روزه. من سرش پرده بندازم، پدرم من پرده انداخته بود، بابای من، جدم عقیده توحید گم شد، محبت سنت رسول الله گم شد، اصل حقیقت دین گم شد. کی را پس زنده میکنه؟ اگر تو زنده نکنی آیات های قرآن کریم بالله قسم مثل که امو منافقین زمان رسول الله را تهدید است، امروز به ما تو تهدید است. مثل مسلمانایی که واقعا به اخلاص و صداقت به دل و جان ایمان آورده امو رقم. اینطور فکر نکن که ما زرنگ هستم، ما کار سری دیگر وسیله میسازم، کار سری دیگر پیش میبرم. منافقین یک خاصیتش همی بود. و اذا قیل لهم آمنوا، وقتی که گفته میشدن برشان ایمان بیاره، کما آمن الناس، مثل که ایمان آورد صحابه کرام. مراد از ناس صحابه کرام است. صحابه کرام است. الله ایمان صحابه را معیار برای ایمان دیگران مقرر کرده. اینجا الله امر میکنه که مثل از او ایمان بیاره. پشتی سر آمده رئیسته فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. اگر یهود و نصارا به مثل شما وار ایمان آوردن فقد اهتدوا، راه یاب شدن. معیار قبولیت و هدایت ایمان صحابه است. ایمان کیست؟ امی ایمان صحابه را که الله معیار قرار داده. اگر یا مرتد باشه ایمانشان معیار شده میتونه؟ نمیشه. پس تو مسلمان و ملا را میگم ای عالم، کسی که تو قطش دوستی میکنی صحابه را مرتد میگه کلشه، غیر از اهل بیت و 5 صحابی دیگه کلش مرتدین است. خو لیکن در رأسش کی را میگه مرتد؟ ابوبکر و عمر. نعوذ بالله جبت و طاغوت برش میگه. کتابا مملو است، کتاباش پر است. با سند و حواله ما پیش میکنیم، با سند و حواله ما میگیم دین راه مشخص داره، هویت مشخص داره. ما باید بدانیم چی باید بکنیم. اینجا قرآن برای ما میگه که صحابه در کدام مقام قرار داره. منافقین چی میگفتن؟ منافقین خو میگفتن که این صحابه را بیبی ساده لوحا را بیبی. پیغمبر یک نفر، نه سلا، نه مرکز، نه قوت، نه قوم، نه کدام مددی دیگه از کدام طرف. ای چند دانه غلاما یک جای شده، لا اله الا الله چیخ زده رایسته، یا خود 4 روز بعد کلی از یاره مردم در کوچه میکشه. قطعی از یا یک جای شدن حماقت است. نعوذ بالله. روزگاری که روسا آمد، مجاهدین که در سر تپه های کو بالا شد، یک تعداد منافقین، کسایی که نعوذ بالله کمونیست مشرف بودن، دین نمیفهمیدن، امو مردم چی میگفتن؟ میگه بسیار بیعقل مردم است. قطعی توپ و طیاره میشه؟ قطعی توپ و طیاره چطور میشه؟ ولی چرا؟ این کسی سخن میگفت که او از مزایای دین آگاهی نداشت. از چی؟ از مزایای دین آگاهی نداشت. کسی که از مزایای دین آگاهی داشته باشه، دین ایتو نیرو و قوت است. ایتو نیرو و قوت است که یک دفعه در قلب داخل شوه، سری دنیا رای میزنی.
ابراهیم علیه السلام آتشا برش در داده شد، در فکرش بود؟ هیچ در فکرش نبود. دین در قلبش داخل شده بود. ما که میترسیم دین در قلب ما نیسته، وگرنه این نیروهای دنیای کفر هیچ حراسی از پیشش باید نداشته باشیم. چرا؟ قطع ما چیست؟ نیروی ایمان. نیروی ایمان ما را چی ببخشه؟ احدى الحسنین، یکی از دو نیکی. یا غالب میشیم میزنیم غالب میشیم، یا چی میشیم؟ شهید. اردو کامیابی یا نیسته؟ در قاموس مسلمان شکست وجود نداره، در زندگی مسلمان شکست وجود نداره. ایمان تو را همینطور قوی میسازه. او کسی که عقیده به این داره که دنیا زندگی خوب است، من نمرم، اونو باید بترسه که زود نمره. کسی که میگه نه دنیا پولی عبوری است، من جهانی دیگری دارم و اینمی میدان سرمایه است، میدان تجارتم است، او در قصه مرگ نیست است. میگه زودتر باید برسم و این شاهکاری ها را، این فداکاری ها را در دنیای کفر بالکل به اثبات رسانده. مسلمان ها رساند یا نرسانده؟ امروز کل دنیای کفر متفق دست یکی کده علیه نظام اسلام، حکومت اسلام. هر جایی که کسی آواز اسلام بالا میکنه، کفار در مقابلش یک دم حمله میکنه، اجتماعی حمله میکنه، یک مملکت حمله نمیکنه. اما شما میبینید 4 دانه مجاهد در سرای کوه در مختلف مملکت ها در مقابل بسته جهان میزنه. این کدام قوت است؟ نیروست؟ نیروی دین است. منافقین فکر میکردن این 4 دانه غریب و غربه غلاما در گردی رسول الله جمع شده 4 روز بعد از بین میره. از او خاطر واره چی میگفتن؟ احمق. نعوذ بالله. میگه خدا ده گیر داده. امروز تو موحدم مردم احمق میگه؟ نمیگه. پدرت برات میگه چه قبیق دستی. آلی پدرم همیجا موجود است. یک وقت مرا میگفتم این دین تنها به تو رسیده چی؟ این دیگه مولا نیست. دلش ای گپ از دلسوزی برای من میگفت. نه از چی میگفت؟ از دلسوزی که ما بادا مورد خطر قرار میگیری، مردم تو را بد میگه، رد میکنه. حالی دین خود تنها از تو نیست. این خود از دلسوزی میگفت که بچه ما یک کمی به امن باشه. خب لیکن ما چی مسئولیت داریم؟ ما برای امن پیدا شدیم، برای از اینکه فقط زندگی ترفع بدون تکلیف بدون مشقت تیر کنیم خیر و خلاص. راستی هم آدم خو میتونه؟ نمیتونیم. یک امامت خیرخانه را میگیریم هر روز در ترجمه برای شما میگم. نه او طرف در مکتب معلم میشیم، او طرف بگه در کورسای خصوصی را شروع میکنیم، چپانی کلان نانم سری مردم اواله، پیسه بگوی برق و گپایم سری مردم اول است، هنوز پیسه کارتم از ختما میبرایه، بگوی بسترای مرا از مردام میبرایه. خلاص دیگه مردم دستای مرم بوسه میکنه. چی ضرور است که خدا در تمام تکلیف پیش کردیم، اما یک روز پیش الله متعال پیش میشیم. یک روز الله از ما سوال میکنه این کتاب برای چی بود؟ تو همین کتاب خواند یا نه؟ مطلب این کتاب چی بود؟ مطلب کتاب چی بود؟ و اذا قیل لهم آمنوا کما آمن الناس قالوا انؤمن کما آمن السفهاء. ما ایمان داریم و مثل بی عقلا واریم که خود به خود خدا میکشن، خود به خود خدا میکشن. امروز مجاهدینی که در مقابل استعمار و کفر در ممالک مختلف مقابله میکنه، مردم را چی میگه؟ بی عقل میگه. چی میگه برش؟ بی عقل میگه. چرا بی عقل میگه؟ میگه خدا سعی که به دسته به کشت میده. کدام مرگ؟ این زندگی که نعوذ بالله در زیر بگه حکومت طاغوت آدم زندگی بکنه که دموکراسی را سرت چی بکنه؟ تحمیل کنه، سیاست بی عزت باشه، حجاب کردن نتانی، مراسم دین خدا آزاد برپا کردن نتانی. این زندگی خوب است یا مرگی که توسط بگه گوله و مرمی و بم باشه؟ کدامش؟ اون مرگ بهتر است. اون مرگ بهتر است از این زندگی کرده. غیرت ایمانی انسان امیره، وجدان ایمانی انسان امیره تقاضا میکنه نه او زندگی را. او زندگی به درد نمیخوره. دین اسلام ما را اینمی تربیه را داده. از او خاطر نشوه که نعوذ بالله گاهی از ما و شما گپ خطا بره. من گاهی براتان میگم همیشه دست دعایتان بالا باشه. یا الله کسی که در راه تو برای تحقق عدالت تو، حکومت تو و احکام تو قدم مبارزه را بالا کرده، الله تو نصرت بدهشه.
کامیاب کشه و دشمنش در مقابلش ذلیل و خوار بگردان. ذلیل و خوار بگردان. امی قدر خو میتونی، امی قدر نشوه که نعوذ بالله غیر انتقاد و اعتراض سری مسلمان، سری اسلام. دفاع از دموکراسی بگو انتقاد سری اسلام، دفاع از دموکراسی انتقاد سری اسلام. امروز رسانه های ما، اخبار ما، مجلای ما، امی کسایی که تبصره والاست یا مستبصرین است، ای صاحب نظرهای ما، کلشان دیگه چیز نداره بجز از اینکه ایرمی گپا را میزنه، ولی بیخبر از اینکه خیانت در مقابل دین میکنه. نشوه اوطور، چرا که باز نعوذ بالله علامه نفاق پیدا میشه. منافقین میگفت ما زرنگ هستیم، اینجا قطع مسلمان ها خدا در ظاهر ایمان آوردیم، خدا به پناه گرفتیم یا چیزی گفته نمیتونه، همونجا قطع کفار رابطه داریم. اگر وا کامیاب میشه، اگر یا ما در دو خورک هستیم، ما در دو خورک هستیم. یک تعداد مردم حکومت ها تغییر کرد، تا دین روز کمونیست بود که غربی ها آمد غربی شد، کمونیستی هیچ از بین رفت. الله رحم بکنه. مسلمان خط مشخص داره، هدف مشخص داره، عقیده مشخص داره. هر قدر طوفانه و تغییرات بیاید، عقیده از این همونطور عقیده است، بالکل مایان است. الله همونطور عقیده را نصیب ما بکنه. قالوا انؤمن کما آمن السفهاء، یا ما ایمان بریم به مثل که بیعقلا ایمان آورده. الله متعال چی میگه؟ الا خبردار، انهم یقینا امی مردم هم السفهاء یا بیعقلاست، ولکن لا یعلمون، لیکن نمیدانه. چرا بیعقل هستن؟ قرآن میگه اصل بیعقل است، به خاطری که بهترین چانس برای میسر شده بود. بهترین چانس کدام؟ شاگردی رسول الله، همرکاب رسول الله، مبارزه در خط اول، در روزگار اول، در خشت اول. در خشت اول در مبارزه با رسول الله یک جامعه شد. این مبارزه با رسول الله در خط اول، در روزگار اول، این چانسی است که الله به یکی میسر کرده که صحابه کرام بود. برابر است مجاهدین، او صحابه که در اول بمرای پیغمبر بود و او صحابه که پسانا بودن. لا یستوی المجاهدون الچیسا بگو آیتا. الله اکبر. این قدر قاری صاحبا باید بگه. نه اوطور نیست، قایدونه نگوی. چه قسم؟ نه قاعدین، نه اولون. آفرین. والسابقون الاولون اولئک المقربون. سابقون اولون، و کسایی که اول جهاد کرده. اما آیت بازم مشخص نخوندیم تالی را. قاری سید. السابقون الاولون من المهاجرین والانصار. سیکو الله متعال و کسایی که در خط اول جبهه، در روزگار اول با رسول الله در جبهه شریک هستند، در مقام و منزلت از صحابه بعدی رسیده نمیتونه. چرا؟ او روزگاری سخت بود. او روزگار هر کس فرار میکرد. دعوت توحید الله را در کابل در روزای اول بگوی میتونه کسی ظاهر کنه؟ امروز هر کس ماشاءالله سلفی صرف الیدین میکنه، هر کس. لیکن گپ است که ما چه قسم دعوت میکنیم؟ با منافقین چانسی طلایی میسر شده بود. همراهی رسول الله، شاگردی رسول الله، در جهاد شریک شدن با رسول الله، خط اول جبهه را محکم کردن. امو مقام و منزلتی که بس صحابه نصیب شده، امو مقامی که الله اعلان میکنه لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرة. الله اعلان میکنه، الله که راضی است از او مؤمنایی که در زیر درخت با رسول الله چی میکنه؟ بیعت میکنه. چی بیعت کرده بود؟ کدام بیعت کرده بود؟ بیعت پیر صاحبا را که برش توقات بیاره؟ بیعت کرده بودن که تا مرگ از اینجا گریز نیست تا که خون نریخته. کدام پیر صاحب قطعی مرید خود همینطور بیعت کرده؟ بیعت ها برای چی میشه؟ عجیب بیعت ها میشه. باز خود وارث پیغمبر میگیری. ولکن لا یعلمون. سفها بعقل یاست، چانس از پیششان رفت، در بدر شد. کدام
اون چیزی که آرزو داشتن او هم در دست نامد. یا خب فکر میکردن که مسلمان ها شکست میخوره و ما چیسته باز یک رای رو باگک قطع کفار داریم، یک رای رو باگک امرای کفار داریم. الله اسلام شوکت بخشید، کفار مغلوب شد. و یا نه امو آرزوی باطل یا آرزوی شومی که داشتن که مسلمان ها شکست بخوره او هم شکست نخورد و اینطور موضوع هدایت و ایمان و توفیق ایمان هم برشان نصیب نشد، در بدر خاک بسر شدن. و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، زمانی که روبرو میشوند امرای مؤمنا قالوا میگویند آمنا، ایمان آوردیم، ایمان آوردیم. قطعی مؤمنا عجیب است، همین قدر بسیط است که نعوذ بالله جرأت نداری، همت نداری، غیرت نداری. با مؤمنا چاپلوسی را شروع کرده رویستی میگی که من خو مؤمن هستم، من خو نه قطعی تو یک جای هستم. و اذا خلوا الی شیاطینهم، وقتی که تنها میشوند کناره میشوند به سردارا و کلانای خود، از این معلوم میشه که یا مؤمنا را سردار خود تلقی نمیکرد، اصل سردار خود دیگران را تلقی میکرد. امروز هم همونطور کسا موجود است، تربیت شده در امریکا، در انگلستان، در فرانسه، در روسیه، سردارا برای خود داره. سردارا این جمعه اظهار ایمان نمیکنه لیکن در حقیقت کلی کارا برای ازواست. قالو میگه اینا معکم، ما حقیقتا امرای شما هستیم، کارا برای شما میکنیم. انما نحن مستهزئون، ما سری مسلمان ها ریشخند میزنیم. نعوذ بالله، ما فقط نعوذ بالله واره یک نام کلان سرش میگذاریم که خوش شوند. ما هدف خود پیش میبریم. چی میبریم؟ هدف خود پیش میبریم، داخل میشیم، رازش معلوم میکنیم، مقصدشان هم معلوم میکنیم، برای شما حالاتش براتون میاریم که مسلمان ها چی کار میکنه و چی نمیکنه. همونطور بودم. الله یستهزئ بهم، الله سرشان استهزا میکنه همون رقم که لایق شان الله هست. استهزای الله چی رقم است؟ دمی ایمانی زبانیشان که در دنیا فکر کردن امیا که ما به ایمان زبانی خود چند روز زندگی مسئول تیر کردن، مالشان، آبرویشان، جانشان به امن شد. مسلمان ها هیچ غرض نگرفت. یا اینطور فکر کردن که امی ایمانی ما شاید در آخرت هم کارگر باشه، مؤثر باشه. خبر نبودن که در آخرت درجه از یا کفار کده پایینتن است. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. چرا؟ یا دو ضربه به اسلام رسانده، دو، یک طرف استهزا به دین کرده و یک طرف اسلام نه آورده، انکار از دین کرده. هم انکار است هم استهزا. کفار انکار کرده، استهزا نکرده. منافقین هم انکار کرده، دین نپذیرفته حقیقتا و هم استهزا سر دین کرده. از او خاطر طبقه از یا پایینترین طبقه می باشه. و یمدهم فی طغیانهم یعمهون، یا زیاد ساخت الله متعال در سرکشیشان، یعمهون که سرگردان باشه. دیگه هم امی سرکشیشان، تمرد و نقبول کردن دعوت حق دیگه هم زیاد شده رفتن، لیکن سرگردان بودن. یک طرف می دیدن که مسلمان ها در حالت پیشرفت است، یک کم کم چی می شدن که والا مسلمان ها کامیاب نشوه، باز ما هم حقیقتی ما برملا نشوه. دیگه طرف می دیدن که نه، یا خو قدر زیاد نیسته، ای کلی کفاره کی ختم کده می روه. روز به روز ای گپایشان امی سرگردانیشان اضافه روان بود. اولئک الذین اشتروا الضلالة، این مردمانی هستند که فروختن چی؟ خریدن الضلالة، گمراهی را، بالهدى، در مقابل هدایت. اولئک، این مردما. قرآن کریم تعبیر چی میکنه؟ خرید و فروش. اشاره به این میکنه که دنیا محل و میدان یا سرای تجارت است. دنیا سرای تجارت است. الله متعال به هر کدام ما سرمایه داده. هر کس در اینجا کار کرده رایست. سرمایه چی داده؟ عقل. سرمایه چی داده؟ حواس. سرمایه نعمتهای بیرونی، قوتهای جسمانی، سرمایه معنوی بر ما داده. کتاب خدا به امرای پیغمبر خود روان کرده که راه را بر ما مشخص بکنه. یا کلش سرمایه هاست. این سرمایه ها را اگر کسی در کار پرتافت، امی زندگی خود قربان خدمت دین کرد، یقینا این مردم ها کامیاب است. برای مجاهدین هم الله متعال همینطور میگه یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم. چطور میگه؟ یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت
تنجیکم من عذاب علیم. تجارت است، تجارت. ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه. الله تجارت است، تجارت. این میدان است، این دنیا میدان است. هر روز تو سرمایه خود مصرف کرده رایستی. هر حرکتی که تو میکنی این حرکت یک عمل است در تجارت. کدام حرکت کرده ای؟ نماز خوانده ای یا ترک کرده ای؟ روزه گرفته ای خورده ای؟ کدامشه؟ آزار داده ای یا خدمت کرده ای؟ کدامشه کرده ای؟ دروغ گفته ای یا راست گفته ای؟ تجارت است، تجارت کرده رایست. قرآن همین اشاره را میکنه. بهترین موقع برای منافقین میسر شده بود. الله متعال میگه این مردمایی بودن بجای از اینکه هدایت بگیرن هدایت فروختن، گمراهی را خریدن. یا هدایت داشتن. دو توجیه است. یک توجیه در فطرت هر شخص، هر انسان الله متعال یک نوری بگه قبول کردن یا پذیرش اسلام گذاشتن. از همون خاطر هر طفلی که به دنیا میاد با کدام فطرت میاد؟ با فطرت اسلام میاد. کل مولود یولد علی الفطره فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه. میگه پدر و مادر است که دیگه طرفا میبره. وگرنه طفل زمانی که تولد در دنیا میشه در فطرت دین میباشه. پدر و مادر است، ماحول و محیط است که دیگه طرف سوق میده. یکی اینی فطرت خود ای از دست داد. بجای از این که از این فطرت کار میگرفت، از این چراغ کار میگرفت، در روشنی از این در جستجوی حق طلبی میشد، واقعیت و حقیقت دین پیدا میکرد. لیکنی گرفت دیگه طرف رفتن. یک توجیه است. دوم توجیه راجع توجیه است. راجع توجیه است که اینجا عین هدایت نیست، اسباب هدایت است. هر انسان که الله در دنیا پیدا کرده اسباب هدایت برش فراهم است. عقل امرایش است، حواس امرایش است، نسب قرائن بیرونی است. در سوره فاتحه تیر کردیم 7 مرتبه چی را؟ هدایت. نسب قرائن خارجی است، کتابای منزل است، انبیاء علیهم السلام است. یا اسباب هدایت بود. لیکن این مردم یا اسباب هدایت کار از پیش گرفت؟ نه، برخلاف کار کرد. الله چی میفرمه؟ اولئک الذین، این مردمایی هستند اشتروا الضلالت که خریدن گمراهی را بالهدی در مقابل اسباب هدایت. اسباب برای هدایت بود لیکن یا گمراهی خریدن. تمام روز شیطنت، درویگی، چل، دروغ، نعوذ بالله اینی کار را شروع کردن. گپاره یکی به دیگه ببر، غلطی بکو، فساد بکو. فما ربحت تجارتهم، معامله از یا خرید و فروش از یا هیچ فایده را خو نکرد. نه سرمایه را از دست داد، سرمایه را از دست، فایده را خود گم کرد. اصلی سرمایه چی بود؟ استعداد. این نیروهای قوت جسمانی خود کلش مصرف در بدکاری و در فساد و در شیطانی تیر کرد، نه در فداکاری. خوشا به حال او شخصی که یک لحظه عمرش در خدمت دین تیر میشه، در تعلیم دین تیر میشه، در دعوت دین تیر میشه، در خدمت مخلوق الله به خاطر رضای الله تیر میشه. زمانی که خود دیده که در خدمت مخلوق الله قرار گرفته به خاطر رضای الله، شکر الله را زیاد بکشه، بر کس می اثر نمیشه. امین نیرو و قوت ما در چی چیز استعمال میشه او برای چی استعمال میشه؟ خب فکر بکنیم. به هر انسان الله قوت و نیرو داده. هر کدام ما الحمدلله نیرو و قوت داریم. اگر دست جمع بکنیم کسی هم مقابل ما را نمیتونه. اگر ما متفق شویم یکی با دیگر دست بدیم، امکانات دست داشته خدا یک جا بسازیم، بعد از او در کار پرتیم. عالم ما از علم خود کار بگیره، مالداری ما از مال خود کار بگیره، انجینری ما از انجینری خود کار بگیره، دکتری ما از دکتری خود کار بگیره، دریوری ما از دریوری خود کار بگیره. خب کل ما دنبال چند هدف؟ یک هدف برویم. کسی هم زورش نمیرسه. افسوس است که ما نیروهای خود در راه غلط استعمال میکنیم. هتل است، ببینید یک نیروست، یک قوت است. اینا میتونه صاحب هتل در درس تفسیر بده، اینقدر مخلوق آرام، آسوده، راحت الحمدلله ترجمه را میشنوه. لیکن یک روز میشه در این سری تخت بگوی دختری لچ بگوی رقص میکنه،
زن و مرد او را میبینه. نیروی را در کجا استعمال کرد؟ صاحب هتل آجی صاحبا باید ای گپا را بشنوه، از این درسا باید بری خود عبرت بگیره که ای شاهکاری که فعلا کرده ای نقطه است که الله نصیبت کرده، به هر کس نصیب نمیشه، به هر کس نصیب نمیشه. یک عزتمندی است که الله برات نصیب کرده، لیکن شرطش است که ادامه بده. چی بده؟ آینده باز در این محل ترجمه دختر رقص نکنه انشاءالله. نیروز از پیشش درست کار گرفتی، خودی تسینی میدان تجارتی است. هر کدام ما نیرو داریم. یک نفر موتری خود در خدمت خواهرا گذاشته، صوبکی سراچه خود پر میکنه میاره اینجا. نیرویش چی بود؟ یک سراچه. نیرویش یک سراچه بود در خدمت گذاشته شد. اما شخص دیگه سراچه را چی را؟ سازنده را انتقال میده به افتخار. نیروی خود در کجا استفاده کرده، استعمال کرده؟ ما میبینیم قرآن کریم چقدر درس آموزنده برای ما میگه. اولئک الذین اشتروا الضلالة، ای مردمایی هستند که خریدن گمراهی را بالهدى در مقابل اسباب هدایت. فما ربحت تجارتهم، فایده نکرد معامله از یا تجارت از یا. و ما کانوا مهتدین، نبودن راهیاب. سلیقه و طرز تجارت هم یاد نداشتن. کسی که طرز تجارت یاد نداشته باشه، او به جای فایده سرمایه خودم چی میکنه؟ گم میکنه. قرآن کریم بر ما درس داد. اول تجار باید بشناسه که میدان کدام میدان است. اگر میدان نشناسه، او در روزی که میله میشه مردم زیاد میشه، این قرار خانه خو میکنه. روزی که هیچ کس بیرون نیست سودای خدا میکشه. این سلیقه تجارت یاد داره ها یا نداره؟ در این تابستان موزه را گرفت آورده بیرون، در سری کراچی مانده موزه را. یک نفر موزه را آلی میخره، ولی وقتی که زمستان شد چپلقه میکشه. این سلیقه تجارت یاد داره؟ نداره. چی درس است براتون برادر و خواهرها؟ چی درس است برای ما؟ رمضان مبارک موسم تجارتی ماست، سخت موقع تجارتی ماست، سخت موقع طاعت و عبادت الله است. چقدر زمینه را الله برای ما مساعد کرده. بیگاه حتی در خانه خود میتونم یک ثواب با خود کمایی کنم. در خانه خود، در می خانه خود یک روزدار برابری روزش اجر بری خود چی بکنم؟ کمایی کنم. میفهمیم که همینطور بکنیم؟ امی خورما را من میگیرم در پیش مادرم میمانم، در پیش پدرم میمانم، امی را من میمانم. امی گیلاسی شربتم میارم، پیاله چایم میارم. خبرداری؟ افطار برش برابر کردم. چی کردم؟ الله بدون ازی که اجر از او را کم کنه برای من بقدر اجر میده. خب به شرطی که بنیت و چی باشه؟ اخلاص و صداقت باشه. چقدر موقع است، موقع عبادت، موسم دعا، موسم ذکر، موسم ترجمه قرآن کریم، موسم تلاوت قرآن کریم. از دست ندیم، از دست بشناسیم موسم ها را. هر وقت برای توی طور افطار نمیشه که دعایت قبول شوه، هر وقت برای توی طور سحری نمیشه که دعایت قبول شوه. میفهمی موسم یا نه؟ تجاری واقعی است یا نه؟ روزا میفهمی یا نه؟ ما باید بفهمیم. میفهمیم. من میرم میگم که عالم بهترین موسم است. اگر دمیم روز تو علم ظاهر نکردی، در مقابل طاغوت و استعمار و کفار دسایسش واضح نکردی، برملا نکردی، در مقابلش استاد نشدی، موسم از دست داده ای. سبا روز ای بری تو باقی نمیمانه. او مالدار موقعش است. او مالدار بگی محترم خواهرها که در جای 100 نفر 1000 خواهری جا بیا حقی دیش جور شو. سبا این موسم برات می اثر نیست. سبا این موسم نیست. بازی محل و اجتماع نیست. تجاری واقعی و کسی است که موسم را میشناسه، زمانه را میشناسه. دیقانی واقعی و کسی است که او وقتی تخم پاشی را میشناسه، وقتی آب زدنش را میشناسه، وقتی درو کردنش را میشناسه. در هر چیز مهارت بکار است، شناخت بکار است. قرآن کریم منافقین میگه بهترین موسم برشان میاثر شده بود، لیکن از دست داد، رفت، چانسشان از دست داد. اصل خساره من امی مردم بود که سرمایه خود از دست داده. ما را الله توفیق داده. ای جوانا، ای خواهرا، اینطور موقع هستیم که یک دفعه امی معاشره تان ارزیابی کنه که چقدر ضرورت به عقیده داره،
چقدر ضرورت به تعلیم قرآن و حدیث داره. خوب ارزیابی کنی. اول بری مستوای مردم فقط معلوم کنی که چی عقیده داره. بعد از او باز احساس میکنی که مسئولیت شما چی است و چطور موسم براتان برابر شده و چقدر کار میتونه برای خود میتونه. برای هر کس اثر نمیشه. شرط است که ما از همین موسم ها استفاده بکنیم. قرآن بر ما همین درس میده. نشوه که از دست بدیم. مرگ آمده باشه ولی توی چیزام نکرده باشی. مرگ آمده باشه یک روزی تا دعوت تیر نکرده باشی. غم و بگوی غمخوری یک مسلمان در قلبت نآمده باشه. لا اقل فکر مجاهده و تلاش و کوشش برای نفرسانی مردم پیش تو نباشه. واقعا از دست دادیم. قرآن کریم دنیا را کاروانسرای تجارت بر ما معرفی کرد. اسباب و وسایل هدایت ایر سرمایه بر ما معرفی کرد و بعد از او بر ما این درس داد که شما مهارت پیدا کنه در استعمال اسباب و وسایل. مهارت پیدا کنه، از این استفاده بکنه. الله بر ما نصیب بکنه. واقعا مثلهم کمثل الذی استوقد نارا. در اینجا مفسرین زیاد اختلاف داره. من 3-4 مورد براتان بیان میکنم. یک تعداد مفسرین قائل به است 2 مثال بیان میشه. 2 طایفه اونجا بیان شده. یکی کفار مجاهر آشکارا ضدن و عنادن انکار کرده بودند. این مثال اول مثال کفار مجاهر است. مثال دوم مثال منافقین است. بنابراین قول تشریح میکنم آیته. چی رقم تشریح میشه؟ کفار عنادی و ضدی مشرکین مکه رسول الله صلی الله علیه و سلم برش آمده. اینا دو قسم تشریح میکنیم. اول قسم الله متعال مثال رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکنه. یک کسی که مسافر باشه در یک دشت و بیابان رفیقام داره. مسافرها همیشه یک سفر می داشته باشه. سفرشان یکی می باشه و هر کدام در تلاش است که در منزل مقصد برسه. از همون خاطر لایق است که مسافرها هماهنگ باشه، کار و روزگارشان به اتفاق باشه، به اجتماع حرکت کنه، به اجتماع منزل کنه. هرگاه ضرورت به یک کار و روزگار میشه کلشان دست جمعی همون کار پیش ببره. در بین مسافرها در روز تاریکی و یخی، در حالی که شب است تاریکی هم است، از هر طرف ترسی است که خزنده ها چیزای گزنده بیایه آدم بکنه یا گرگوی گپا بیایه انسان ببره. از او خاطر تلاش میکنه که یک چیزی را ایله را جور کنه که ما از اینمی وحشت، از اینمی ترس، از اینمی بیم خود نجات بدیم. میگیره یک مسافر میخیزه آتش در میده. یک مسافر در بین مسافرها کلگی در یک راه و منزل قرار داره، لیکن یکی از یا میخیزه چراغ در میده. الله متعال رسول الله صلی الله علیه وسلم من حیث یک مسافر در بین مسافرها که آتش در میده تشبیهش به او میده که این مسافر آتش در داده. آتش چقدر فایده کرده. امی دست مسافرها در یخی گرم شدن، گرد و بری خود دیدن که خزنده و چیزا نیسته. یک کم کم روشنی شد، امید برشان پیدا شد. لایق است که آل مسافرهای دیگه آتش در یک مسافر داده، 10 مسافر دیگه گرد بگره دو چوبی دیگه را بیاره که تا صبح امی آتش گل نشود. صبح خود به خود روشنی میشه، روشنی آسمانی. لیکن امی شب سختی، امی یخی باید از بین بره. این به کمک 8-9 نفر مسافر دیگه میشه. لیکن اگر اینمی 8-9 مسافر بخیزه، آتشی که یک مسافر داغ کرده در دادشه یا میخیزه، او آتش پس گل میکنه. روشنی از بین رفت یا نه؟ چی باقی ماند؟ خاکستر. این مردم در تاریکی باقی ماند یا در روشنی رفتن؟ امی مسافر خفه شد، از این مردم دیگه برآمد رفت. او میگه که مخو وظیفیم در دادن آتش است، اینجا شما قبول نکرده میرم در جای دیگه در میدم شه. رسول الله همینطور بود. در مکه پیدا شد، برای همین مسافرها آتش در داد به این خاطر که مردم از روشنی از گرمی از استفاده کنه. مردم باید گپای پیغمبر به سر و چشم میپذیرفت، هماهنگ و همکار همراه پیغمبر میشد که این آتش ادامه پیدا میکرد تا صبح. روشنی به کلگی میشد. لیکن یا خیستن امی آتش خودشان چی کردن؟
گل کردن. رسول الله حرکت کرد رفت طرف مدینه. اهل مکه در کجا باقی ماندن؟ در تاریکی ها. بیایی که مثال تطبیق کنیم. مسئله کفار مجاهر، کسایی که پیغمبر علیه السلام دعوت داده بود شانه در مکه مکرمه، که مثل الذی، به مثل او مسافری است استوقده که در داده نارن آتش در داده. باید کفار مکه آتش دیگه اضافه میکرد، چوب و چخل از هر طرف جمع کرده. امی یک نفری مسافر که آتش در داده، رسول الله که دعوت شروع کرده، باید یا قطعش هم کار میشد، این دعوت گسترش میدادن، به خاطر که روشنی ده هر خانه میرفت. لیکن این مردم خیستن، رسول الله را خفه کردن، نگذاشتن، زبانش بند کردن، در خانه محاصره کردن، در مجامع نمیگذاره شکی پیغمبر گپ بزنه، دعوت بده. هر جای پابندیسته جمع شده. رسول الله صلی الله علیه وسلم مجبور شد مکه مکرمه را ترک کرد، رفت طرف مدینه. خاکستر باقی ماند، روشنی رفت. الله متعال میگه فلما اضاءت ما حوله، هرگاه که آتش گردوبر خود روشن ساخت، ذهب الله، یک گردوبر که روشن ساخت، لایق بود که مردم دیگه، این مسافرای دیگه، قطعی مسافر بسیار هم کاری میکرد. پیغمبر علیه السلام هم اینطور بود. چراغ هدایت و چراغ روشنی دین در داد، دعوت شروع کرد. لایق بود اهل مکه همکار میشدن، هم نوا با رسول الله میشدن، به خاطر که بربریت، ظلم، تاریکی، زنده به گر کردن دخترها، قتل و قتال، جنگ دعوت، استبداد، شکنجه، ببندوباری، دزدی، چور، چپاول، دشمنی، کلش از بین میرفت. لیکن این مردم رسول الله را نگذاشت که آوازش بیرون برد. هر روز مقابل جنگ تیار کرد، تا که رسول الله مجبور شد هجرت کرد. الله چی کرد؟ ذهب الله بنورهم، روشنی را الله از یا برد، از اهل مکه پیغمبر علیه السلام برد. و ترکهم، گذاشت مشرکین مکه را فی ظلمات، باز دمو تاریکی ها، دمو عنعنات تاریک و ظلمانیشان، دمو رسم و رواجای کمرشکن، دمو بدبختی های سابقیشان، امی قسم باقی من لا یبصرون، که راه هم پیدا کرده نمیتانه. بله این مثال امروز هم است، دیروز هم است، هر وقت پیدا میشه. عالمی برجسته 10 سال 15 سال 20 سال رفته، در پاکستان نانی وظیفه را خورده، بیچارگک در بارش، در یخی، 10 قسم طعام یخ خورده، گاهی سیر شده گاهی نشده، قرآن و حدیث یاد گرفته، میایه سری حالت مردم خود گریان داره، به مردم مفت تعلیم میده، به مردم مفت نماز میده، اولادش درس میگه، به خودشان ترجمه قرآن میگه، درس حدیث میگه. لایق خویسته که مردم آنقدر شکرگزاری الله را بکنه و بگویه که ببینه اینطور عالم، اینطور دلسوز از خودی ما، از قریه ما، بچه فلانی آمده برای ما دین نشان میده. لیکن مردم ما آوازا را شروع میکنه، بچه فلانی در پاکستان رفته وابی شده، امروزه نه دین بابا و اجدادی ما را قبول نداره، این رسم و رواج ما را قبول نداره، این را قبول نداره. یک کمی فکر بکو، او رسم و رواجی که کمری تو را میدا کده، او تاریکی که تو تعالی ده تاریکی باقی مانده ای. بیچارگه که آخر ده از منبر تا میکنه، از مسجد از ملایی میکشه، دیگر روز برش میگه که تو اینجا زندگی نمیتانی، مرده و زندیت ختما نمیباشه. انبیاء علیهم السلام در قریه خود قطعا دعوتشان ادامه پیدا نکرده تا وقتی که در قریه دیگه اجرت نکرده. ما را ببینه در کمپنی کلی مردم میگه در قد شیخ محمدیا چطور جور شده؟ در قد شیخ محمدیا الله متعال است، الله نمی عزت بر ازوا داده بود. و راستی تا نبگه امروز از مختلف گوشه کابل برای نماز جمعه و تراویح در کجا میری؟ در مسجد شیخ محمدیا میری، در مسجد شیخ محمدیا برو از قریه ما با جز از 4-5 شاگرد نخواد که شخص دیگه مفکوری مرا داشته باشه. در حالی که یک نکته را میگم، از قریه خود میگم، در قریه ما تا که من پس در قریه نامده بودم
یک دخترم قرآن خوان نبود که از خودی مردم ما قرآن خوان شده باشه. بلی اگر کدام زن از قریه دیگه توی شده باشه او قرآن خوان بود. اما با آمدن ما انشاءالله نامش دخترم به قرآن خوان نماند، همین نامش، چی خورد چی کلام. لیکن بگوی آوازه ها بلند شد. غوربندی ها اینجا زیاد است یا از جاهای دیگه؟ راستانه بگوی از جاهای دیگه اینجا زیاد است، غوربندی نیست. غوربندی را که سوال میکنی مولی متوکل میگه او را روفانده، او آمده اینجا پوت شده، او خوب آبیسته. این را یاد داشته باشه، یاد داشته باشه. بجای از اینکه فکر بکنه و چی کردیم یک روپرم انشالله از پیشان نگرفتیم، سرما سند ثابت کنه که من یک روپه گرفته باشم. مفت امامت میکردم، مدرسه جور کردیم. از اون مدرسه الحمدلله هیچ کی نباشه، از اون مدرسه که بنیادش ماندیم 100 نفر خو علما شاید فارغ شده باشه، شاگردا از روز اول همونجا تربیت شده، آلی کلش علماست الحمدلله. لیکن آوازا بلند شد. مولای متوکل خیرات قبول نداره، اولیاء را قبول نداره، دعا را قبول نداره، زیارت قبول نداره، مذهب قبول نداره. رقم در کجا رسید؟ فایده را کی برد؟ نقصان کی کرد؟ قرآن کریم این مثالای واضح را برای ما بیان میکنه. او مردم بدخشان شکری الله را بکشی. قریه تان 10 عالم است. امروز الحمدلله بعضی مناطق واقعا همونطور شده. نجرا ببینی علما زیاد، کاپیسا را ببینی علما زیاد. کدام منطقی که علما زیاد داره عقیده اونجا نشأت کرده. کنر چرا پیشرفته است؟ جلال آباد چرا پیشرفته است؟ بدخشان چرا پیشرفته است؟ علمای زیاد در منطقهشان است، در یک قریه 10 عالم. لیکن اتر جاهای ما داریم کمیالی بری تو باور به الله بکو، دلی دان قدر می سوزه سری مردم که هیچ پرسان نکو که نمازی و مردم که ملا برش نماز میده صحیح است یا غلط. نماز صحیح است یا غلط، دمی طور سرحد باقی مانده. خودشان قدر غریب است در یک ماه به اولاد خود یک پاو گوشت گرفته نمیتونه، لیکن بزغاله را 1 سال سری اولاد خود سری اولادکای خردی خود کلان میکنه، میاره در پیر صاحب. در پیر صاحب میاره، او طور حالت تیر میشه. قرآن برای ما میگه پیغمبر علیه السلام رفت تاریکی باقی ماند. عالم تانه که عالم قرآن و حدیث بود، دلسوز بود، قدر بده، در گردش جمع شو بگو رفته نمیتانی مولوی صاحب، اینمی مسجدید، اینی خانهت، اینی مدرسید، هر چیز که نیاز میشه ما را بگو. ما اهل محل هستیم، ما دیگه کس کار نداریم، ما ضرورت نداریم که بچه خود پاکستان و هندوستان و مصر روان کنیم. تو علم حاصل کردی، زنی ما ترجمه قرآن کریم که در خانه بشنوه، ضرورت با آمدن مسجد نشوه، خودی ما در مسجد بشنویم، اولادی ما امینجا یاد بگیره. راستی تا نبگوی ای ریش سفیدا، ای ملکا، ای آجی صاحبا، کدام روز امیتور یک تصمیم گرفته؟ کلا قطعنا با خود قید و بندار از یاد جور کردیم. اگری در قریه راستی تا نبگوی اگر ما 100 نفر شاگرد نگاه کنیم میچله نمیچله. در می قریه مردم میوه خود فول به مردم میده. امینانی وظیفه چقدر است؟ 1 پرچنان. در پاکستان به هزارها شاگرد تربیه میشه، هر مسجدش مدرسه است. در افغانستان مولا نگاه کرده نمیشه. سری نانی مولا جنگ است یا نیست؟ غال مغال میبره. کجا شد؟ دین چی را میگه؟ بازالی که بیشینه پاکستان اینطور است که مردم پاکستان مسلمان مردم است، واقعی دیندار مردم است. از همونجا یاد گرفتیم، علم حاصل کردیم. یکی حکمتش است. حکمت ما نمیگیم، حکمتای چی هستن؟ بگوی ظالم، چاپلوس، نوکر دیگه کسا. ما حکمتا را گپ نمیزنیم، ملت را گپ میزنیم. ملت واقعا ملت دین دوست بود. امروز اساسیت هاست در مقابل ملت، در مقابل ملت ها یک مسلمان است، هیچ فرقی نداره. این مرز دنیای کفر برای ما وضع کرده کی ترخم است، او طرف پاکستان، این طرف افغانستان است. در اسلام مرز وجود
نداره، قطعا نداره، نیسته. منظورم چیست؟ عالم که در کدام قریه است، از امروز شما فکر بکنید کدام عالم که در قریه تان آمده اگر او کار نمیکنه شما وادار شوی سرش بشانش، گفت مولوی صاحب تو زحمت کشیده ای، تکلیف کشیده ای، عزتی تو دی نمیسته که دمی قریه تدریس کنی. ما مدرسه برات میسازیم، اولاد خود در پیشت روان میکنیم، تقسیم اوقات برش جور میکنیم، هر چی نیاز است ما آماده استیم، ما تمام نیازمندی های تا پوره میکنیم. الحمدلله ما امیال فعلا توانستیم خواهرها برادرای ما با کمال محنت و زحمت کشی به اولاد مردم حلقه ها جور کرده. امیال کم از کم 40 حلقه ما داریم الحمدلله، در کدامش 100 نفر، 200 نفر، 50 نفر، 300 نفر شاگرد درس میخوانه. مصرف میکنیم؟ نه، بلکه برش گفتیم که فیس هم بگیره، البته مناسب 50 یا 100 روپه، به خاطری که کرایه متاکو. افغانستان ما اینطور مردم است که شما باور بالله بکنه تاکوش 10 سال بیکرا باقی مانده. خب وقتی که میری مدرسه برش میگی که میره در مدرسه بده، میگه 5000 روپه کرا بده. اولاد خودت درس میخونه و مردکه اینطور چانس بری تو میسر شده که تو 1 سال تاکوی تا به خاطر درس قرآن بدی، دیگه چی باقی ماند؟ لیکن ما آماده نیستیم. مسلمانی چی را میگه؟ خیر شما یک دفعه آدم خودت طول کنه که من چه قصر دین دلسوزی دارم، چه قربانی به دین میدم. یک دختر آماده به درس دادن است خاص به خاطر رضای الله، اولاد مردم درس میده، تو یک خانه و اتاقی تا برش بیکار کرده نمیتونی، یک فرش برش خریده نمیتونی. شما باور بالله بکنه من گله از کی دارم؟ دیگر خوب بگذار، ملاها سر و صدا را شروع کردن که الا این دخترها شاگردای فلانیست یا مردم از دین میکشه، از مذهب میکشه، الا تبلیغات، الا تا کیه؟ او عالم خودت خو نکردی، مردم خدمت نکردی، قرآن خدمت نکو جای تا جهنم تیار. امیر روشنی که داغ میشه امیر گل نکو، سبا رفته نیستی پیش الله متعال. یک کمی خود تقویت میتونیم. امیالی که ما و شما تصمیم بگیریم چقدر مرکزها را جور کرده میتونیم، چقدر برادر و خواهرای ما الحمدلله میتونه که یک محفوظات درس بده، یک قرآن درس بده. قاری صاحبا الحمدلله فراوان داریم، چرا نمیتونیم؟ چرا نمیکنیم؟ نکنیم، همکاری بکنیم، دست به دست بدیم. اینمی سرای تجارتی ماست. اگر ما تجارت تانستیم، اگر نیکی نمیکنیم باز جدا مسئله است. قرآن برای ما میگه باز خساره است، وقت از پیش ما میره، امکانات از دست ما میره، برای ما این چیزا باز باقی نمیمونه. الحمدلله موقع است. دعا میکنیم که الله متعال این فکر داده بود و این فکر داره که یاد همچون مراکز تعلیمی کمک میکنه، معاونت میکنه، الله به میلیون ها به میلیارد ها اضافه برشان بده، به سر و اولادشان الله اضافه برش نصیب بکنه، هم در دنیا و در آخرت الله عزتمند داشته باشه. امروز این مجلس ما توسط کی رونق یافته؟ اما برادرایی که پول پرداخته، میگه 1 موتر 2 موتر سرم است، 2 موتر سرم است. او میفهمه که دیگر روز مصرف نمیکنیم، این امروز روزی مصرف است. امروز که صدقه جاریه شوه، آینده ما خدمت دین شوه. چرا همینطور یک ترغیب به کسی داده نمیتونیم؟ میتونیم. ما محتاج بیستیم که بیا فرانسوی بیا برای ما مکتب جور کنه، آلمانی بیا برای ما کلینیک جور کنه، اتریشی بیا برای ما چابه کنه، نرویجی بیا برای ما کودکستان جور کنه. او تو مسلمان چی جور میکنی؟ سالون عروسی. مثلهم کمثل الذی استوقد نارا. گپ در سری رفتن رسول الله بود، نور از پیششان رفت، مشرکین مکه در تاریکی ها باقی ماند. ان الذين كفروا سواء علیهم، مثالشان اینمی بود. یک. دوم قولی است، این مثال برای او کفار نیست، بله مثال برای هم کفار است، لیکن مقصد دیگه است. مقصد در اینجا چی است؟ الله مثال بیان میکنه حالت کفار. چه رقم حالت کفار بیان میکنه؟ کفار حالتش در دنیا به مثل مسافری است
که برای چند دقیقه آتش در میده، لیکن این آتش به درد ازی زیاد نمیخوره، به خاطری که تاریکی بازی را فرا گرفته. یک چند دقیقه در داده لیکن استفاده زیاد نگرفته. در دنیا زندگی کردن اگر نوری ایمان قطعت نباشه، 4 روز در دنیا استفاده میکنی از متاع دنیا، از خوردنوش دنیا، از ساز و سامان دنیا، لیکن این دائمی نیست. مثل آتش واریست که تا امی چوب موجود است، سوخته آخر پس خاکستر باقی مانده. ای بنده الله، ای انسان، در دنیا حیثیت تو مثل اونمو مسافر است که چوبا را جمع کرده بود، در داده بود خودش، میسوخت آخرش چی شد؟ گل شد، ادامه پیدا نکرد. و آدم همه قسم ما حولش تاریک باقی مانده بود. تو در دنیا همی حیثیت داری، برده نمیتونی قطعی خود آن چیزی را که در دسترست است که میسوزانی، دیگه چیز از تو میمانه. نکوی طور بیدار شو خودت در یک روشنی برسان. او روشنی توسط چی میشه؟ وحی الله متعال. سوم قول، مثلهم کمثل الذی استوقد نارا. این مثال برای منافقین است، هر دویش مثال برای منافقین است. خیر چرا جدا آمده؟ یکیش مثال ناریس آتشی، دیگه مثال مائیس آبی. دوم فرق، یکیش مثال عزیزته او منافقینی هستند که وا چی کردن؟ از سر دل خوش نکردن به ایمان آوردن، از امروز اول تصمیم گرفتن که ما ایمان نمیاریم. لیکن مثال دوم برای منافقینی است که گاهی مسلمان ها شوکتش میدید، کامیابی مسلمان ها را میدید، یک کمی در دلشان چی شد؟ قوت ایمان پیدا میشد که ما ایمان بیاریم. خب باز که در مسلمانی یک کمی سختی و سختی می آمد، باز دیگه پسکشی میکردن. منافقین دو قسم بودن. سوم قسم چی؟ سوم فرق در بین دو مثال. بعضی مفسرین میگه که مثال اول برای منافقینی است. کدام منافقینی هستند؟ او منافقینی هستند که و علنا نفاق خدا آشکارا میکردن. و دوم مثال برای او منافقینی هستند که علنا نفاق خدا آشکارا نمیکرد، بسیار تلاش میکرد که پنهان باقی بمانه. قول راجحتر است که مثال اول برای منافقین است که راستی قصد کرده بودن که ایمان نبیاره، و دوم برای کسایی بود که در دورایی باقی مانده بودن. گاهی قدم بالا میکرد که ایمان بیاره، گاهی پسکشی میکرد، عقب نشینی میکرد. در دو تطبیق میکنیم. مثلهم کمثل الذی استوقد نارا، مثال منافقین و کسایی که قصد کردن که ما ایمان نمیاریم به مثل عمو مسافری است. استوقد نارا که در داده آتش برای خود، از آتش یک کمی استفاده کرده. چرا؟ ما حول آتش روشن شده، خود گرم کرده، یک کمک روشنی برش حاصل شد، گردوبری خودت دیده. او منافقین هم به اظهار ایمانی زبانی خود امی قدر توانستن که یک کمی منفعت بگیره. چی منفعت گرفت؟ به خاطری که مالشان، آبرویشان، عزتشان، اولادشان، جانشان به امن شد. مسلمان ها دیگه واره آزار اذیت نمیداد به خاطری که اظهار ایمان کرده بودن. باز چطور شد؟ فلما ضاءت ما حوله، هرگاه که ما حول آتش روشن شد، ذهب الله بنورهم، امی قدر فایده گرفته بود به چه مقداری که آتش روشن شده بود. این منافقین هم امی قدر فایده گرفت که اظهار ایمان کرده بود. اما وقتی که مرگ فرا رسید بالای منافقین، ذهب الله بنورهم، امو روشنی که ایمان زبانی بود و از بین رفت، مثل که از اونمو مسافر آتشش گل شد، از یا اینمی ایمان زبانیش از بین رفت. و ترکهم فی ظلمات، گذاشت الله یاره در تاریکی ها که تاریکی قبر است، گناه، معصیت است، بدبختی است. لا یبصرون، که دیده نمیتونه حقایقه یا راه جنت دیده نمیتونه. دوم مثال عالی. الله متعالی اینجا چی میگه؟ صم بکم عمی فهم لا یرجعون، یا کر هستن، گنگ هستن، کور هستن، پس یا باز نمیگرده به سوی حق شناخته نمیتونه. یا خو الله میگه یا کر هستن، گنگ هستن، کور هستن. یا خو کر و کور نبودن، الله میگه کر و کور هستن و یا خو نبودن. گوش داشتن، چشم داشتن، زبان داشتن، گپ میزدن، با چشم میدیدن، با گوش میشنیدن. بله، هرگاه ای ورق برای نوشته، برای فایده پیدا شده،
در این نوشته نکنی، از این استفاده نکنی، به مثل است که هیچ نباشه. این حیثیت هیچ داره. بله، یا این اعضا و این حواس الله برشان داده بود، اما استفاده از پیشش نکرد. الله که برای کدام هدف این حواس داده بود، به او هدف استعمال و استفاده نشد. از او خاطر اصلش اینطور است، هم که سمن، یا به مثل کرا بودن، مثل که کر استفاده از گوش خود نکرده، منفعت بالا نکرده، چرا که گپ حق نشنیده، این مردم گپ حق گوش نگرفتن. یا به بکمن، هم که بکمن، یا به مثل گنگا بودن، مثل که گنگ تلفظ سر حق نمیتونه و از دیگر هم فهم نمیتونه. اینمی منافقینم با وصفی که بیانات، تقریرها، محاضرها، دعوتها، دلایل بیان میشد، لیکن این مردم سرش تلفظ نمیکرد، کار نگرفت از همی زبانی خود. هم که عمین، یا به مثل کورا هستند، اگرچه چشم داشتن لیکن توسط چشم خود رای حقیقت ندیدن. روز برای مسلمان ها در حالت پیشرفت بود، جماعت قلیل در مقابل جماعت بزرگ کامیاب میشد. دلایل واضح مسلمان ها را یا به گوش میشنیدن، لایق خویی بود که سرش تأمل میکرد و دستی میپذیرفتن، لیکن نپذیرفتن. از او خاطر مسلکی حواس ایج یا نداشتن. فهم لا یرجعون، کسی که عرصه حواس از دست بده او دیگه باز نمیگرده، چرا که او حواسی که تو میتونی توسط از او حق طلب کنی، جستجو کنی، امی بود و یا از او کار نگرفته. او کصیب من السماء، یا مثال منافقین، او منافقینی بود که گاهی دلشان میشد که ایمان بیاره و گاهی میشد که نه. او کصیب من السماء، یا به مثل باران تیزی است از طرف بالا، فیه ظلمات که در او تاریکی است، و رعد غرش آسمان است، و برق برق است، یجعلون میگردان اصابعهم انگشتای خود منافقین، فی آذانهم در گوشای خود، من الصواعق از آوازهای هیبتناکی چی صاعقه، حذر الموت از ترس مرگ، والله محیط بالکافرین، الله احاطه کننده است به کفار. گپ در کجاست؟ الله متعال در این جباس تشبیه میده منافقین به امرای مسافرایی که در دشت و بیابان واره بارانا گیر کده شه، زیر آورده شه. دشت و بیابان است، یک دم باران تیز آمده، نه کمر است، نه خانه، نه کاواکی، نه پرده، نه خیمه. یک دم باران آمده رایسته، اینقدر فراگیر است هیچ طرف دویدم نمیتونه. خیلی تیز باران است، خیلی تیز باران. حالی ببینه اینمی مسافرات در غم جان خود است، یک درو تلاش میکنه کاش که باران نباشه. در غم از این است که زمین ها خیلی زیاد ضرورت به این باران ها داره، این باران های تیز هم باشه. منافق هم اینمی طور است، باران تیز وحی آسمانی است، نزول قرآن کریم است، از هر طرف آمده رایسته، آوازه های پیشرفت اسلام و بگه شوکت اسلام بالا شده رایسته، از هر طرف سیلای اسلام آوردن مسلمان ها از هر طرف آوازه بلند میشه. این مردم ها، این منافقین سخت وار خطا شده، مثل که مسافرها وار خطا شده. یا در غم جان خود است. مسافرات در غم جان خود بود که بارانا ما را تر نکنه، در این تاریکی شب اینجا باقی ماندیم، باز غرش آسمان از دیگه طرف یاره وار خطا کرده، او برقکامی طور است قریب که نظرایشان بگریزانه. نه، او در غم جان خود است، غم زیره نداره که سرزمین الله نیاز به باران تیز داره و سرزمین ها سیراب میشه، حال دیگه سرزمین یک دم گیاه ها و میوه ها را میرویانه. غم زیره نداره، غم خود داره. منافقین هم اینجا زمانی که سر و صدای کامیابی مسلمان ها بلند میشه که حالا اونجا فتح شد، اونجا مردم مسلمان شد، سختی منافقین مثل مسافرها وار خطا شده. آوازه های کامیابی مسلمان ها سر از جا سخت تاثیر کرده. او مسافرها دمی طور غرش چی میکنه؟ خود یک جای میکنه، آواز که میشه انگشتای خود در گوشای خود میمانه که آوازهای سر و صدای قوی چی را نشنوه، بگه غرش آسمان نشنوه. اینجا منافقین آنقدر نفرت و نعوذ بالله بغض داره با امرای کامیابی مسلمان ها، میره در خانه ها پرت میشه که همی آوازهای غلبه و کامیابی مسلمان ها در گوش ما نرسه.
از او خاطر گوشای خود بند میگیره. خب او مسافرا میترسه از صاعقه. از صاعقه چرا میترسه؟ در یک دشت و بیابان زمانی که الماسک زده میشه، در جای الماسک میخوره که بلند باشه. چی باشه؟ آلی در دشت خو همین مردم مسافر بلند است، دیگه کس خو نیست. از امو خاطر ترس داره که آلی الماسک ما را نزنه، آلی نزنه. اینجا منافقین چی میشه؟ منافقین میترسه که آلی آیت تیره سوی ما میایه، ما افشا میشیم، برملا میشیم. از او خاطر چهره ما منکشف میشه برای مسلمان ها. خب امو مسافرا از او تاریکی اگر الله بخواه توسط برقکا نظرشان از بین میبره یا نمیبره؟ میتونه که برای اینمی قسمی منافقین بیچارگکا توسط ازی خود پنهان کرده میتونه از الله. والله محیط بالکافرین است. والله محیط بالکافرین است. خب اینجا خود برقک یک چند قدم هم میروه، یک چند قدم میروه در برقک. اینجا منافقین یک کمکی برقک داره. چرا که ایمان زبانی داره نداره؟ قطعی مسلمان در مجلس حاضر میشه، یک دفعه خدا نمایان میکنه. خب لیکن بگوی باز زود کده آوازه های شان و شوکت مسلمان ها یاره چی میکنه؟ چشمای شخیره میکنه و زینایش چی سرکوب میسازه. از دو خاطر الله متعال تشبیه از یاره میده که مردم ها مثل اونمو مسافر هسته. یکاد البرق یخطف ابصارهم، قریب است که برق بر باید نظرهایشانه، مثل که نظرهای مسافرها را برق از بین ببره. این جمع امیر روشنی که از شان و شوکت اسلام است، آنقدر نظرهای از یار خیره میکنه تو گویی که یار کور ساخته. چرا که یا خو شان و شوکت مسلمان ها را نمیخواه و شان و شوکت مسلمان ها دیگه هم چشمشان خیره میشه. کلما ضاع لهم مشوا فی، هرگاه که به او مسافرها روشنی میشه چند قدم میره. این جمع به این منافقین چی میشه؟ توسط ایمانی زبانیشان یک چند قدم در مجلس مسلمان ها حضور پیدا کرده میتونه، در غنیمت هم شریک میشه. ولو و اذا اظلم علیهم قاموا، زمانی که تاریک میشه علیهم بالایشان قام استاده میشه. مسافر خود پیش نمیره، چرا که تاریک شد جای به جای استاد میشه. این منافقین وقتی که میبینه پیشرفت برقاسای اسلام یکمک دلشان بالا میشه که اسلام بیاره، لیکن وقتی که باز در اسلام ولا ما را کش میکنه، اینی کار سری تو انداخته میشه از طرف اسلام، باز چی میکنه؟ عقب نشینی میکنه، خدا آرام میگیره. وگرنه اگر اسلام خو بیاره باز تو کش میشه در میدان جهاد. ولو شاء الله، اگر الله میخواست لذهب بسمعهم و ابصارهم، مثل که الله اگر میخواست مسافرها را گوش و نظرشان مکمل ختم میکرد، صاعقه سرش می آمد. خب لیکن الله نکرد. اما مسافرها اون دمو تر حالت باقی ماند. منافقین میتونست اینجا افشا کنه، برملا کنه، یار از بین ببره، لیکن الله نکرد. چرا که میدان الله متعال جزا را کل شد دنیا نمیده، بلکه جزا محلش کجاست؟ از او خاطر میگه ان الله علی کل شیء قدیر، یقینا الله متعال بالای تمام چیزا قدرت داره. فکر نکنه که ما اگر امروز افشا نشدیم یا بر ما کدام مصیبت نرسیده یا است که در دنیا برات نرسه، در آخرت حتمی است. اینطور نیست که تو نه این عمل تو شایسته است یا قابل قدر پیش الله متعال است از او خاطر تو را عذاب نداده، بلکه محل جزا در کجاست؟ در آخرت است. این مثال منافقین بود که یک کمی دل خوش میکردن که ایمان بیاره، لیکن وقتی که دیگه تکالیف اسلام در نظر میگرفتن دیگه پاره، باز دیگه خدا آرام میکردن. الله به طریق مثال چهره های اردو طایفه را برای ما واضح کرد که زندگی از وا سرنوشتش اینمی بود. به اردو طایفه چانس خیلی بهتر برش پیدا شده بود، هم به مشرکین مکه و هم برای منافقین مدینه. لیکن چون که از او اسبابی که الله برش داده بود که از او استفاده بکنه نکردن، تجارتشان فایده نکرد. یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی، یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی، یا ایها الناس ای مردم، اعبدوا ربکم عبادت کنه یک پروردگارتان، الذی او ذاتی که خلقکم شما را پیدا کرده، والذین او کسایی را پیدا کرده من قبلکم که پیش از شماست، لعلکم تتقون. چرا عبادت کنی الله را؟ به خاطر که شما
خدا نگاه کنی از عذاب الله یا به خاطر که شما متقی جور شوی. الذی و ذاتی که جعل گردانید لکم برای منفعت شما الارض زمین فراشا بستر هموار و السماء گردانید آسمان بناء چت بالای شما جور کده یا چتر برش میگه. و انزل فرو فرستاد من السماء از طرف بالا ماء آب فاخرج کشید بی توسط آب من الثمرات از میوه ها از خوراکا رزقا لکم برای خوراک شما. فلا تجعلوا نگردان لله برای الله اندادا شریک و انتم تعلمون حال است که شما میدانی که الله شریک نداره. و این کنتم اگر هست شما فی ریب در شک و تردد مما از او قرآنی که نزلنا فرستادیم علی عبدنا بالای بندی خود فاتو شما آوردن کنی بصورت با یک صورت من مثلی با مثل قرآن کریم و دعو شهداءکم طلب کنی علماء و کلانایتان من دون الله بغیر از الله متعال این کنتم صادقین اگر هست شما راستگو که میگی قرآن ساخته بشر است. فإن لم تفعلوا اگر شما نکردی کارا ولن تفعلوا هرگز ای کارا کردم نمیتانی فاتقوا النار التي بترسی از او آتشی که وقودها الناس درگیران از مردم است والحجارة سنگاس اعدت للکافرین آماده کرده شده برای کفار. و بشر الذین بشارت بدی خوشخبری بدی به او کسانی که آمنو ایمان آورده و عملوا الصالحات عمل درست انجام داده ان لهم که یقینا برایشان جنات باغهاست تجری که روان می باشه من تحت الانهار در زیر درختها یا قصرهایش جویا کل ما هرگاه روزی داده شوند منها از امی میوه ها از امی جنت من ثمرت از میوش رزقا برای خوراکشان قال میگویند جنتی ها هذا الذی ای او نمو خوراک است یا او نعمتی است رزقنا که بر ما وعده داده شده بود در دنیا یا رزقنا که بر ما خوراک داده شد من قبل و پیش ازی و او تو آورده میشه بهی به اینمی خوراکا متشابها همرنگ لیکن در لذت فرق داره. و لهم برایشان فیا در جنت ازواج جوره ها جفتا یعنی زنا می باشه مطهرتون پاک کرده شده از هر نگاه ام پاکی اخلاقی ام پاکی جسمی و هم فیا خالدون امی جنتی ها در جنت همیشه هستند. این الله یقینا الله متعال لا یستحیی حیا نمی کنه امو رقم که لایقشانی الله است ایدربه که بیان کنه مثلا ما یک مثال از مثال را بعودتا و مثال کرپشه باشه پشه باشه فما فوق آیازی که ده بالاتر ده خوردی فاما الذین پس هرچی کسانی است آمنو که ایمان آورده فیعلمون میدانه انه یقینا امی مثال الحق مطابق ممثل است من ربهم از جانب پروردگارشان است. و اما الذین هرچی کسانی است کفرو که انکار کردن از قبول کردن حق فیقولون میگویا ماذا اراد الله چی چیز اراده کرد الله بهذا مثلا با ای از روی مثال یضل به گمراه میکنه الله توسطی مثال کثیرا زیاده و یهدی هدایت میکنه بی توسطی مثال کثیرا زیاده و ما یضل گمراه نمیکنه بی توسطی مثال الا الفاسقین مگر کسانی که از دایره طاعت الله بیرون شده. الذين فاسقین مردمی است ینقضون عهد الله که میده میکنه میشکنانه پیمانایی که امرای الله بسته من بعد میثاقی پس از محکم کردن پیمانا و یقطعون میبره یا قطع میکنه ما او پیونداره امر الله که امر کرد الله به او پیوندا ایوسله که پیوسته شوه و یفسدون فساد میکنن فی الارض در روی زمین اولئک ای مردم موصوف به صفتا هم الخاسرون امی مردم خیلی تاوانیستن. کیف تکفرون چه قسم شما انکار میکنی نمیپذیری توحید الله را چه قسم انکار میکنی بالله با الله متعال و کنتم امواتا حالی است که شما بودی نیست بودی مرده بودی یعنی نیست بودی فاحیاکم شما را وجود بخشید زندگی را براتان داد ثم یمیتکم باز شما را میمیرانه ثم یحییکم باز شما را زنده میکنه ثم الیه باز خاص بسوی الله ترجعون بازگشت کرده میشود از شما. هو الذی الله ذاتی از خلق لکم که پیدا کرده برای منفعت شما
ما آن چیزی که فی الارض در روی زمین است جمیعا تمامی. ثم استوى بعد از الله استوا کرده یعنی قصد کرده الی السماء بسوی آسمان. فسواهن پس برابر کرده آسمان ها را 7 سماوات 7 آسمان. و هو بكل شیء علیم الله متعال بالای تمام چیزا علم داره. یا ایها الناس اعبدوا اصل مدعای قرآن کریم بود. اول معرفی قرآن کریم شد، غرض قرآن کریم بیان شد. بعد از او طایفه هایی که در مقابل قرآن قرار داشتن با امرای سرنوشتشان بیان شد، آن چیزی که در دنیا و آخرت برشان حاصل است. بعد از او توسعه دو گروه که او کفار مجاهر و منافقین بود و به مثال واضح شد که کدام مردم است. آلی در اصل مقصد قرآن می آید. اصل مقصد و موضوع قرآن چیست؟ 4 موضوع مقصودی داره. 4 موضوع: توحید الله، بیان یکتاپرستی الله متعال که اصل اساس و رکن ایمان و اسلام ما شمرده میشه. رکن اساسی ایمان ما فقط عقیده توحید الله یکتاپرستی الله تشکیل میده. بعد از او اثبات رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم. بعد از او صداقت قرآن. قرآن کریم کتاب صادق و راست از جانب الله متعال است، ساخته و پرداخته بشر نیست. تمام هدایات و احکام ازی حقیقت داره، واقعیت داره و راست است. خبر ازی راست است. 4 موضوع بیان حال قیامت است که الله قیامت بر ما بیان میکنه. 2 موضوع به طریق تتمیم یا تمام کننده 4 موضوع دیگه بیان میشه که یکی انفاق فی سبیل الله است، دیگه جهاد فی سبیل الله. اصل مقصد قرآن کریم که توحید بود، یکتا پرستی الله در اینجا بیان میکنه. اسلوبی را که قرآن در بیان توحید یکتا پرستی الله در پیش میگیره بسیار ساده و آسان است. استدلال از ربوبیت میگیره بالای توحید الوهیت. توحید ربوبیت مشرکین مکه قبول داشتن. رب الله است، یعنی کننده، خالق، تدبیر کننده، زنده کننده، میراننده، رزق دهنده، این کلش الله متعال است. در این مورد مشرکین مکه با امرای مسلمان ها هم نوا بودن. قرآن خود شاهدی میده. افسوسی است که امروز اینطور مردمای پیدا شده که و توحید ربوبیت هم نعوذ بالله قبول نداره، در حالی که مشرکین مکه او را قبول داشت. از توحید ربوبیت وجدانا عقلا انکار شده نمیتونه. چرا؟ چیزی محسوس، مشاهد و چیزی است که انسان بالکل به سر و چشم مشاهده میکنه. از او خاطر وقتی این را بپذیری مجبور است که این را بپذیری که حق عبادت و بندگی هم فقط و فقط مخصوصی کیست؟ برای الله است، نه برای کسی. یا ایها الناس، ای تمامی بشریت. ناس که گفته شد کل مخلوق در بر میگیره. جنیات تابع است، اگرچه جنیات هم اینجا مخاطب است لیکن ذکر نشده به خاطر که تابع انسان هاست. یا ایها الناس، ای تمام انسان ها. اعبدوا ربکم، اعبدوا عبادت کنی، ربکم پروردگارتان، یعنی عبادت یک الله را بکنی. اینطور مطلق عبادت نمیگه. به هر طایفه علایده آواز است. کسایی که مؤمن واقعی است الله برش آواز میده ای مؤمنای واقعی که ایمان سابق آورده، اعبدو، مستقیم باقی بمانه، دایم باقی بمانه، استوار باقی بمانه در عبادت پروردگارتان. این آواز برای موحدین است. کسایی که منافق است الله برش میگه یا ایها الناس، ای منافقا، اعبدو ربکم، عبادت یک پروردگارتان بکنه. از نفاق دست بکشه، مثل که در زبان اقرار داره در دلم امی قسم باور برای عبادت الله پیدا بکنه. اگر کسایی که یهود، نصارا، طایفه های دیگری است تا آلی را عبادت الله را اج نمیکنه یا میکنه امرای شرک میکنه، الله برش آواز میده یا ایها الناس، ای تمام بشریت، اعبدو ربکم، عبادت کنی یک رب شما را، یک مالک و متصرفتانه، ذاتی که مالک شماست، متصرف شماست، همه چیزایتان در اختیار از اوست. مالک و متصرف کدام ذات است میشناسیم؟ قرآن بر ما معرفی میکنه. قرآن بر ما معرفی میکنه. اینجا دلایل 2 قسم است، یکی نقلی یکی عقلی. دلایل نقلی او را میگه که الله پیش میکنه عبادت
یا استدلال ملائکه، انبیاء علیهم السلام، بزرگا و اولیا را، مردم خوب و دانشمنده، این را دلایل نقلی میگه. یکی دلایل عقلی است که در عقل تعلق داره، این یا انفوسی می باشه یا خارجی می باشه، آفاقی برش میگه، یا تو را میبره عقلتا، استعدادتا، فکرتا متوجه وجودت میسازه. الله متعال برات یک بیان میکنه که تو کی بودی، در کجا رسیدی، در چه قسم بودی، از چی خلق شده ای، در کجا مستقرت بود، این مراحل در کجا طی کردی. از این باید تو استدلال بکنی. یکی دلایل آفاقی است. دلایل آفاقی با سه قسم است. یکی دلایل ارضی است که تعلق به زمین داره. الله متعال تو را از دست میگیره، گرد میگردانه تا در کل زمین، در گیاها، در کوها، در بحرها، در خشکها، در رنگای کوها، در مختلف جاها تو را میگردانه به خاطر از اینکه تو درک بکنی حقیقت. گاهی دلایل جوی است، بین آسمان و زمین، فضا را سعی میکنی، ابرها را سعی میکنی، ستاره را سعی میکنی، سیاره را سعی میکنی، آفتاب و مهتاب میبینی. گاهی تو را میبره در دلایل علوی، یعنی چیزی که در آسمان است بالا است، ملائکه الله در اونجا زندگی میکنه، سقف آسمان هموار است، بی ستون است. این اونطور مسائلی است که ادنا تأمل دو بکنی خود به خود درک میکنی که اصلا مالک و مختار تمام کائنات کیسته و لایق بندگیم کیسته. از او خاطر اینجا الله بیان میکنه یا ایها الناس، ای تمام مخلوق، اعبدوا ربکم، عبادت ربتانه بکنی. رب مالک میگه، متصرف میگه، مصلح میگه، مدبر میگه و پیش خوانده بودیم حاکم میگه. او ذاتی که شما در اختیارش قرار داره، او ذاتی که تدبیر شما، نظام زندگی شما را میکنه، از کل کائنات میکنه. او ذاتی که متصرف است، هر نوع تصرف در تو میکنه. یک روز فقیر هستی، دیگر روز غنی، یک روز مریض هستی، دیگر روز صحتمند، یک روز خوشحال هستی، دیگر روز غمگین، یک روز حالت یک قسم، دیگر روز دیگر قسم. در ذات خود هیچ چیز در ذات تعلق نداره، عارضی است. عارضی در اختیار خود نیستی. اگر در اختیار خود می بودی گایم جوانی تا در پیری تبدیل نمی کردی، فقیری غنای تا توانمندی تا به فقیری تبدیل نمی کردی، غم خوشی تا به غم تبدیل نمی کردی، صحتی تا به مریضی. لیکن معلوم شد که اختیار در دست خودت نیست. الذی، رب شما، ربکم، او ذاتی که تربیت شما را کرده. الذی، او ذاتی که خلقکم، اول استدلال میکنه از خلق، ذاتی که شما را پیدا کرده. شما را پیدا کرده. خالقتان کیست؟ خالق. در این صفت امرای الله کس شریک است؟ ترکیب میتونه. نجار مثل که تخته را میخاره یک جای میکنه، میز از پیشش جور میکنه. لاسپیکر کسی ساخته، آینم دهی لگانده، سویچه، پلاستیکه، لینه، این کلی گپا رقتش یا مواد خام است. خالقی مواد خام کیست؟ این آدمی مهندس یا الکترونیکی میتونه این مواد خامش پیدا کنه؟ ورق پیدا کرده نمیتونه. میتونه؟ خالق هر چیز کیست؟ الله است. الذی خلقکم، ذاتی که شما را پیدا کرده. والذین من قبلکم، او کسانی که والذین من قبلکم، او کسانی پیدا کرده که پیش از شما بود. بس اوقات توهم کسی می آید ما از پدر و مادر پیدا شدیم، پدر و مادر از پدر و مادر سلسله روان است. قرآن کریم سلسله ای فکر تو را قطع کرد. چی برات گفت؟ والذین من قبلکم، هر قدر که پیشتر شده کلگیش خالقش کیست؟ آخر سلسله به خالقیت الله میرسه. خیر و خلاص، دیگه ذهنت ندوانو طرف. خالق الله است، انتها به الله میشه. بعد از او چی میگه؟ والذین من قبلکم، نمیگه که والذین من بعدکم. چرا؟ آخری امت که قیامت قائم میشه، بعد از او دیگه کس در دنیا باقی نمیمانه. کدام امت است؟ امت رسول الله صلی الله علیه وسلم. مثل که پیش هم سری ختم نبوت استدلال کرده بودیم چی؟ و ما انزل من قبلکم، اونجا تیر شده بود من قبلک، اونجا دلیل تیر شده بود. اینجا دلیل برای ختم نبوت است که پیغمبر علیه السلام آخری پیغمبر است، امتش آخری چیسته؟ امت است. الله وقتی ما را امر میکنه اعبدو، چرا امر میکنه؟ محتاج است. الله خو الحمدلله
کل صفات کمال برای الله ثابت است. اگر از ما مطالبه عبادت میکنه خیر الله محتاج است به عبادتی ما؟ الله برات میگه نه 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 نه، منفعت امر ما به خاطر احتیاج من نیست. لعلکم تتقون، به خاطر که شما خود نگاه کنه. تقوا دو معنا داره، یکی لغوی یکی اصطلاحی. تقوا لغوی حفاظت میگه، به این خاطر که خدا حفاظت کنه. از چی چیز حفاظت کنه؟ در دنیا از عقیده منحرف، از شرک و کفر خدا نگاه کنه، در آخرت از عذاب الله. خوب قرآن بر ما میگه عبادت الله سبب و ذریعه تقواست. بی عبادت الله تقوا در انسان پیدا نمیشه پیدا تا که عبادت الله را نکنی. او مردم که میگه دل پاک و دل پاک و دل، گپ در سر نمازا نیست، گپ در سر حجاب نیست زنا میگه، گپ در سر ریش نیست مردا میگه. دل پاک و دل چه رقم پاک میشه؟ تقوا چطور حاصل میشه؟ عبادت الله را بکو که دل پاک شوه، عبادت الله را بکو که تقوا حاصل شوه. قرآن برات میگه فایده خودیت است. الله چقدر مهربان ذات است. خب عبادت بکو برای الله. عبادت چی را میگه؟ قرآن برای ما عبادت تشریح میکنه. به طریقه که عبادت بکنیم، مولای متوکل بخیزه یک عبادت کیفیتش یک قسم بکنه، دیگه کس بخیزه دیگه قسم، دیگه کس بخیزه دیگه قسم. ما پیر صاحب هستم، ذکر لا اله الا الله را ما میگم نه، لا را دستا را اینطور کنی، دا الا الله اینطور کنی. دیگه پیر میخیزه میگه نه، لا را اینطور کنی، الا الله را اینطور کنی. اما تو راست یا نیسته؟ عبادت طریقه و کیفیت داره. طریقه و کیفیت عبادت کی بیان میکنه؟ رسول الله. رسول الله. کلمه ما چند جمله داره؟ دو. لا اله او دیگه چی است؟ لا اله الا الله تسلیم شدن به نظام کیست؟ به قانون الله، به احکام الله، به شریعت الله پذیرفتی. خو امین نظام به نقشه کی عملی میکنی؟ رسول الله محمد رسول الله. معنای لا اله الا الله را فهمیده؟ مسلک توحید در لا اله است. بجز از الله کسی معبود نیست، بجز از الله کسی حاکم نیست، حاکم تشریع نیست، قانون ساز نیست. بجز از الله کسی رب نیست، بجز از الله کسی مشکل کشا نیست، بجز از الله کسی حاجت روا نیست، بجز از الله کسی شفا دهنده نیست. اینمی قسم توحید در رسالت است. بجز از رسول الله ای عبادت رایش مقبول نیست. هر کس که خلاف رسول الله طریقه عبادت میکشه مردود است یا مقبول. من عمل عملا لیس علیه امرنا، ولو که ازر امام باشه، ولو که کی باشه؟ ازر امام باشه. این معنای محمد رسول الله سیره بدانیم. اینطور نمیشه که کلمه را خواندیم معنایش نمیدانیم. قرآن بر ما میگه عبادت یک الله را بکنه به خاطر که شما خود وقایه کنه. معلوم شد سبب و ذریعه وقایه انسان از خطا شدن، نعوذ بالله در گمراهی چی است؟ عبادت الله را کردن، یک الله را عبادت کردن. کسی که یک الله را عبادت نمیکنه قطعا مسئول و محفوظ نیست. یک. دوم لعلکم تتقون، به خاطر که شما تقوادار جور شوی. تقوا اصطلاحی چی را میگه؟ تقوا اصطلاحی ای را میگه که انسان خدا از ترک کردن مامورات و از انجام منهیات چی میکنه؟ نگاه کرده میتونه. این ذریعه و وسیلهش کیست؟ عبادت الله را کردن. که عبادت الله را بکو. خو یک الله را عبادت بکو. چرا؟ او الله است که تو را خالقت است. بیا دیگه الذي جعل لكم الارض، چه قسم دلیل برات تیر میکنه؟ الذي و ذات که جعل لكم الارض، گردانی ده برای منفعت تو، الارض زمین، فراشن هموار، بستره جور کده. بستره طور نه که تو شک است سرش خواب بکنیم. قابلیت بودو باش، قابل عزیزت که دو زندگی بکنیم. الله نمایع مثل آب باره که پای بگذاریم این ده تا ترین آب برسیم، و نه سخت سنگ باره که هیچ جای خانم جور نتانی، بلکه بعضی جای معدن است، بعضی جای سنگ است، بعضی جای خاک است. زمین جور میکنی و طرف خانه جور میکنی، یک جای سموچ میزنی، یک جای کاریز میزنی، کلش الله متعال برای تو آماده کرده. انسان اول چیزی که آدم کمی پیدا شوه
اول نظر دم زمین میخوره او در زمین سعی بکو این زمین کی هموار کرده، این شکل شباهت کی برش داده، این را کی جور کرده، خالق میخواه یا نمیخواه؟ این ورق فابریکه میخواه نمیخواه؟ جور کننده میخواه نمیخواه؟ میخواه. این دنیا این زمین نمیخواه؟ با این کیفیت های متنوعشته، گیاه های زیر بیبی، میوه های زیر بیبی، رنگ های زیر بیبی، وضعیت و کیفیت زمین بیبی. او ذاتی که زمین در خدمت تو. انسان خبرداری؟ امی زمین پهناور الله متعال در خدمت تو مقرر کرده. هر قسم گام سرش مانده میتونی، دویده میتونی، فوتبال سرش میتونی، موتر سرش رانده میتونی، هر چیز سرش انداخته میتونی. مخلوق بزرگ الله متعال در خدمت تو قرار داده شده. انسان میشناسی خدا؟ میفهمی که تو کیستی؟ زمین و السماء بنا گردانی دا آسمانه، چتر سری تو چت جور کده. این چت است اگر باران میه آلی سر ما و شما نمیه، افته و نمیه سر ما و شما، آسمان سری کل انسانیت چتر جور کده. چطور جور کده؟ مراد از سما فضای متراکم هم گفته میتونیم. چرا که در عربی هر چیزی که کل ما چیسته ازلک، هر چیزی که تو را سایه میکنه چیسته فهو سما. اینمی فضای متراکم از سما گفته میتونیم. این حیثیت چتر داره. چرا داره؟ در چند سال پیش یک آوازه شد گفت از یک سیاره یک پرچش چی شده؟ جدا شده و میایه در زمین. حالا در سال چی بود؟ 2020 بود. چی بود؟ 2014. الا میایه مردم وار خطا بود. این سنگای آمدن از او سیاره ها این یک تا نیست. الحمدلله طب تحقیقات جدید ساینسی تان ثابت ساخت که از اونجا به میلیاردها سنگا سرازیر میشه اما در زمین نمیرسه. قوه جاذبه فضا او را چی میکنه؟ جذب میکنه، خاکستر میشه، نمیرسه. یک الماسک که میایه که در کو میخوره، کو را چی میکنه؟ پرچه دل میکنه که خطا میخوره. اگر همه روزه همینطور سنگا میامد گزاره کده میتونستیم ما و شما؟ نعوذ بالله یک سنگ اینجا میامد در بدر میشدیم، زندگی تباه میشد. الله را بیبی او انسان قدر قیمتی تا میشناسی یا نه؟ الله این قدر صحن پهناوره، سقف محفوظ بالای تو جور کرده که تو زندگی تا آرام در دنیا انجام بده. در دنیا انجام بده. کدام طرف میدوی که الله را نمیشناسی؟ بعد از او والسماء بنا و انزل روان کرده، فرو فرستاده، من السماء از آسمان، ما ان آب فاخرج به من الثمرات، کشیده توسط آب از میوه ها خوراکا، رزقا لکم برای خوراک شما. دیقان صاحب کلبه خو کردی، دانگک گندم پرتافتی. باغوان صاحب خستگک خو گر کردی، لیکن بعد از این خوشه ها را کی میکشه؟ ای رنگ کی میده؟ ای شیره و ویتامین کی میده؟ ای را کی میده؟ تو قطع شریک هستی؟ هیچ کسی شریک نیسته. بیایی که انسان یک دفعه بفهمه ماه مبارک رمضان است، 10 قسم میوه را در گرد و برت مانده. آلوچه از یک طرف، شفتالو از دیگه طرف، ام از دیگه طرف، تربوز از دیگه طرف، خربوزه از دیگه طرف، زردالو از دیگه طرف، کیله از دیگه طرف. از کجا یک انسان میتونه یا را جور کنه؟ قطعا نمیتونه. انسان تو از کدام نعمت الله منکر میشی؟ از کدام نعمت؟ وجود خودی طبیبی، ما حول طبیبی. از او خاطر الله میگه پس هرگاه این کلی کارا را کی کرده؟ کی کرده؟ الله. عبادت برای کی شوه؟ از امو خاطر میگه که مثل خود واره انسان تو برش سجده نکو. چرا که تو واره محتاج است؟ یکی. با آفتاب و مهتاب سجده نکو. چرا؟ او هم تابع حکم و فرمانی الله متعال است، تو واره محتاج است. به زمین سجده نکو، به آسمان سجده نکو، به درخت سجده نکو، و هم محتاج است. به کی سجده بکو؟ به ذاتی که کل کائنات در اختیارش است. از او خاطر میگه فلا تجعلوا لله، نگردانید امرای الله اندادن، شریک جور نکنید به امرای الله.
و انتم تعلمون، حال است که میدانی که الله شریک نداره. کسی امرای الله برابر شده میتونه؟ خب اگر شریک داشته باشه چی گپ است؟ ها؟ قرآن کریم برای ذهن نشان ساختن امی موضوع در جای دیگه برای ما میگه ای بنده ها خودتان مهنت کرده، زحمت کشیده، خب هر چیزه زندگی تا برابر کرده، پول داری، میکنی که یک غلامی خدا رفته نوکری خدا غلامی خدا بیاری قطی تخت یک برابر بشان، امو رقم تصرف که خزانه و مالت میکنی، امو رقم تصرف به غلامت قائل میشی؟ کدامتان آماده هستی؟ یک نفر آماده نیسته که محنت تو کشیده، هرچی دارایی را تو گرفته ای، باز بعد از او بگی غلام قطی خود شریک کو، هر نوع تصرف که تو میکنی او هم بکنه. موتر تو سوار شو و هم سوار شو، هر جایی که میره تو میری و هم بره، هر رقم تصرف. یکی تان هم خوش نداره، یکی تان. عجیب است، شما خوش نداره الله خوش داره. خب یکی. دوم شریک عیب است یعنی که کمال است. چرا شریک عیب است؟ محتاج بری از دوستی، بدون از او چیزا نمیتانی. از او خاطر الله از هر قسم عیب چیست؟ پاک و منزه است. فلا تجعلوا نگردانی لله برای الله اندادن شریک و انتم تعلمون، حال است که شما میدانید که امرای الله کسی شریک شده نمیتونه. چرا؟ مقام و منزلت الله بالا سبحانه. ای بیان توحید الله بود. الله بیان کرد یک الله را عبادت و پرستش کنه با دلیل شامی باید خالقت الله، رازقت الله، تدبیر زندگیت الله کرده، پس چرا تو سجده را به غیر الله میکنی؟ آلی بیان صداقت قرآن کریم امرای رسالت رسول الله، هر دو متلازم است، یکیش که ثابت میشه دیگه خود به خود ثابت میشه. و این کنتم فی ریب مما نزلنا، چرا ما پیروی پیغمبر میکنیم، عبادت الله به طریق پیغمبر میکنیم؟ به خاطر که الله پیغمبر را تایید کرده، معجزه برش داده، برای ما گفته که پیغمبر است. این خطا نمیشه، این معصوم است، این الگو نمونه امام برای توسته، دیگه کسا خطا میشه. معجزه داره. معجزش چی است؟ و این کنتم فی ریب، اگر هست شما در شک، مما از او که قرآن کریمی که نزلنا ما فرو فرستادیم علی عبدنا بالای بنده خود، فاتو بسورت، پس شما آوردن کنی به یک صورت، من مثلی به مثل قرآن کریم، ودعو شهداءکم، طلب کنی شهداءکم امو علمایتانه یا کلانایتانه، من دون الله بغیر از الله، این کنتم صادقین، اگر شما راست میگه. دو نظریه از مفسرین موجود است. یک نظریه ای طلب تحداست، معجزه، بیان معجزه است. قرآن تحدا میکنه، اختار میده که بیاری به مثل قرآن کریم شما هم جور بکنه. کسانی که میگفتن قرآن کتاب ساخته شده بشر است، پیغمبر از جان خود میگه، الله متعال میگه که اگر شما راست میگه، شما مثل رسول الله صلی الله علیه وسلم واره انسان هاستی، بیاری به مثل قرآن کریم واره آوردن بکنه. این مطالبه به مثل قرآن آوردن دو سه مرتبه در قرآن کریم شده. یک مرتبه کل قرآن مطالبه شده که کل قرآن واره بیاره، یک مرتبه 10 آیت و ای بگوی یک آیت یا یک سورت. اینجا یک سورت است. این اعجاز قرآن کریم میگه. قرآن معجز است. معجز چی مانا؟ کل انسانیت عاجز کرده، جن عاجز کرده از آوردن چی؟ مثل خود. از او خاطر رسول الله صلی الله علیه وسلم بسیار معجزه ها داشت، لیکن در بین معجزهش مثل قرآن واری معجزه هیچ معجزه دیگه نیست. این معجزه چیست؟ جاودانی، همیشه است. این معجزه چیست؟ جهانی است، به کلی مخلوق است. این معجزه معنوی است، حسی نیست. مثل عصای موسی علیه السلام واره که بزنه یک چیزه، سنگ بزنه آب از پیشش برآید. این معنوی است، ولی خودگویاست. خودش بیان میکنه، خودش چلنج میده، خودش اختار میده، او تا روز قیامت میده.
به مثل قرآن کریم کسی پیدا نتونسته. دور فصاحت و بلاغت است. عربا وقتی که در میله میرن شاعرایشان اشعار خود میگیره در سری دروازه کعبه ویزان میکنه که کس که جواب اشعار مرا بده. اینطور موقع و تاریخی فصاحت و بلاغت است. زمانی که پیغمبر میآید قرآن پیش میکنه آلی کسی نیست که به مثل قرآن کریم یک آیت ساخته بتانه. در تمام جنگا حاضر شدن، در کشتن، در مصرفات، در تلفات حاضر شدن. چرا کاری آسان نکردن؟ یک صورت به مثل قرآن جور میکردن، تمام هیاهوی پیغمبر علیه السلام از بین میبردن. لیکن اون مردم در کلی کارا آماده شدن، در جنگا صورت جور کردن نتانستن. یک کسی جور کرد یک دو سه آیت الفیل و ما الفیل چیسته له خرطوم طویل، اینطوری کلمات جور کرد. خب قبل از اینکه گپای از او در بیرون برای خانواده خودش دمو دانش زد. گفتی تو چی جور کرده ای؟ این و قرآن کریم این خیلی زیاد دور است. به خاطر اعجاز قرآن کریم کتابای مستقل نوشته شده. واقعا قرآن کریم از مختلف بخشا معجز است. از این نگاه که مشتمل به او علومی هست که بشر هر قدر پیشرفت میکنه، زمانی که دست بیابه به یک امر غریب و ناشنا، وقتی که بیا قرآن بخونه او موضوع پیش از پیش چی میباشه؟ در قرآن مذکور میباشه. دنیا که هر قدر تلاش میکنه که چیزی ناشنا و غریب ایجاد کنه، اختراع کنه و خوش میشه که این چیز اختراع شد، وقتی که بیا قرآن تلاوت کنه سعی میکنه که در قرآن همون موضوع پیش از پیش چیست؟ ذکر است. قرآن کریم اخبار انبیا و قومای سابقه را میده، هو به هو، یک نکته تا و بالا و پس و پیش نمیشه. قرآن کریم پیشنگویی کرده، خبر داده اینی کار واقع شده نیسته، هو به هو همو کار چی شده؟ واقع شده. قرآن کریم کتابی است اینطور شخص پیدا نمیشه که با کدام فن تعلق داشته باشه و به قرآن رجوع کنه و مطابق فن خود مزایا را در قرآن پیدا نتانه. اینطور کس شما اگر دکتر صاحب شروع بکنه که من در فن طبابت خود در قرآن کریم جستجو بکنم، تو باور بکن که تو بگوی قرآن کریم فقط کتاب طب است. کتاب طب است. اگر یک انجینر شروع بکنه و بگویه که من در بخش انجینری در قرآن کریم چیزی را پیدا بکنم، شروع که بکنه اینطور فکر میکنه که قرآن کریم کلش کتاب انجینری است. یک دهقان نیست دهقان. اگر بگویه که من در قرآن کریم موضوع خود پیدا بکنم، قرآن کریم ببینی بگویه سعی میکنی که فقط کلی اقتصاد بر ما بیان کرده رایسته، زراعت بیان کرده رایسته. اما طور است. قرآن اینطور کتاب جامع و کامل است، مشتمل به اینطور علوم و راسها و مصلحت هاست که هر کس کمکی تدبر بکنه درک میکنه که این کتاب آسمانی است نه کتاب انسانی. اعجاز قرآن کریم گپی خیلی واضح است، نه تنها از او کسایی که قرآن قبول کرده بلکه از مستشرقین، کسایی که ضد قرآن کریم است، دانشمندای بزرگ فرانسه، آلمان، انگلستان، امریکا، روسیه و قائل به ایستن که قرآن کریم کتاب آسمانی است نه کتاب انسانی. شهادت وا داده، ضرورت به ما نیسته. خو در روزگار اول که سری پیغمبر علیه السلام شبهات بود و مردم میخواستند دسیسه پیدا کنه تا مردم به قرآن رو نبیاره، از امو خاطر حراس بزرگ مشرکین مکه امی بود که میترسیدن. گفت رسول الله اگر تبلیغ میکنه قرآن کریم زودی که در مردم جذب میکنه، از او خاطر در راه های مسافرین مردم اشانده بودن و هر مسافری که می آمد مشرکین مکه توسط این نفر برای از وقت تبلیغ میکرد که اینجا کسی پیدا شده ساحر و دیوانه است، پدر از بچه جدا میسازه، چیسته دختر از مادر جدا میسازه، نفر از قوم جدا میسازه، پیش از اون نروی. از او خاطر این دسیسه ها در زمان پیغمبر بوده و سر و صدا امی بود که الا این ساخته بشر است و اینطور است و اینطور است. دشمن همیشه از اینطور وسایل کار میگیره.
اولی هم همینطور گپا است. تبلیغات چی تو روان است؟ الله وهابی است. وهابی کدام مذهب است؟ کدام نفر است مردم پشتش روان است؟ پیدا کنی چی را میگه وهابی، معلوم شوه. ما خیلی ندیدیم که وهابی چی را میگه. خو هیاهوی زیاد است، به خاطر از اینکه مردم در وحشت باشه، در مراکز دین نروه، دین یاد نگیره. یکی چی تبلیغات میکنه؟ میگه طایفه پیدا شده، بچه را از پدر چی کرده؟ جدا کرده. نفر از قوم جدا کرده. اینی سر و صدا هاست. اونجا همی سر و صدا ها را میکرد. یکی از دسایس دشمن امی بود که وا میگفتن قرآن کریم ساخته بشر است، کلام الله متعال نیست. الله متعال جوابشان داد و این کنتم فی ریب، اگر هست شما در شک، مما از کتابی که نزلنا ما روان کردیم علی عبدنا، بالای بنده خود، علی عبدنا که روان کردیم، نزلنا به تدریج وقفه روان کردیم. قرآن کریم آمدنش نزولش یک دفعی نیست، بلکه مطابق ضرورت، مطابق امو حادثه واقعی که دمو موقع صورت گرفته الله قرآن روان کرده. یکی الله میگه ما روان کردیم علی عبدنا، بالای بنده ما. پیغمبر علیه السلام صفت کاملش بندگی است. بندگی کمال عاجزی را میگه. هر قدر که در انسان کمال عاجزی پیدا میشه، ابو قدر به الله نزدیک میشی. در صفت عبدیت کی در درجه کامل است؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. صفت عبدیت، این عبدیت چی را میگه؟ عبدیت و مقامی است که آل دیگه هر حرکت و کردار گفتارش کمال مطابق مرضی کی می باشه؟ الله. در هر موقع محتاج به الله است. هیچ جیتر به لحظه سرشتیر نمیشه که احساس عدم احتیاج به الله را بکنه. نه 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 نه. در ذهنش همینطور گپ نمیگذره که من محتاج به الله نیستم، بلکه همیشه است. این درجه کمال است. هر قدر که انسان عاجزی میکنه، عبدیت انسان، این مقام بالا میره. الله در پیغمبر خود در مقام مدحش عبدنا میگه. نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورت، شما آوردن کنید به یک صورت، من مثلی، به مثل قرآن کریم، در فصاحت و بلاغت، در خبر دادن از غیب، در ای که مشتمل به تمامی مضامین و مزایاست، علوم و معارف است. پیدا همین قسم بیاره. ودعو شهداکم، اوی تو رام نیست که تنها یک نفریتان طلب کنی همو مددگارایتانه من دون الله، بغیر از الله متعال. این کنتم صادقین، اگر راست میگه بیاری پیدا کنی. نه یک صورت به مثل قرآن کریم. بعضی مفسرین میگن من مثلی، هیچ زمین راجع به رسول الله صلی الله علیه وسلم است. شما بیاری یک صورت از مثل پیغمبر علیه السلام، یعنی شخصی را پیدا بکنی که مثل پیغمبر و ریامی باشه و از پیشش پیدا بکنی. یک نظریه مفسرین کرام بود. دوم نظریه این میگه مسئله تحدی و اعجاز نیست، بلکه دعوت به مناظره است. مناظره میگه نظر کردن یک فریق دلیلی فریق دیگر، دو جانب با هم بحث داره، حالی هر فریق نظر میکنه در دلایل فریق دیگر که اگر حق باشه بپذیره و از امو اصرار و از نعوذ بالله سرپیچی خود دیگه باز داره، یعنی او سرپیچی نکنه. ایره مناظره میگه. اول شرطش است که به خاطر رضای الله باشه و برای حقیابی باشه. دوم شرطش است. باز دیگه شرطام داره. مناظره در دین هست. ابراهیم علیه السلام مناظره کرده و پیغمبر علیه السلام هم مناظره کرده و این جمع میگه موضوع مناظره است. چرا؟ صورت مدنی است. در مدینه مشرکین نبود، در اونجا یهود و نصارا بود، اهل کتاب بود. لایق امرای اهل کتاب مناظره بود، نه چلنج دادن معجزه. به خاطری که مردم با سواد و علما بودن و مطلقاً منکر نبودن که نه کتاب چیست الهی نیست. اصل منظوری بود که وا نمیپذیرفتن احکام قرآن کریمه. الله متعال به پیغمبر خود میگه که تو امرای از وا مناظره بگو بیا شما علمای تانه بیاره، کدام انتقادی که داره ما میاریم. اینه
بعد از او بحث میکنیم. شما خب مردم خیلی فهمیده و باسواد هستی دیگه، کل علمایتان جمع کنه ثابت کنه که بله شرک جایز است، شرک جایز است. اهل کتاب قائل به این بودن یهود بالای از که عزیر ابن الله است و نصارا قائل به این بودن که عیسی ابن الله است. به اصطلاح ما و شما نازدانا است. پیغمبر علیه السلام الله میگه که بیا چلنج بده، دعوت به مناظره بده که اگر این گپا را ثابت کرده میتونه علمای خود جمع کنه. لیکن این علما را جمع کرده نمیتونه. چرا؟ به خاطر که برای ثبوت شرک حتی در کتاب محرف تورات و انجیل موجود نبود دلیل. چی جای ازی که اصل تورات و انجیل بوده، از او خاطر یا آماده نبودن در مناظره. خب اصل مسئله است که مناظره جایز است. خب به خاطر ازی که رضای حق باشه و اونجا دلیل مخالف بپذیری اگر حق باشه، اینی را مناظره میگه. ما از مناظره گریز نمیکنیم. یک تعداد دوستا ما را متهم میکنه که یا حاضر در مجلس مناظره نمیشه. ما 6 تا دوسه مجلس همراهش و خود میگه که آسمان از زمین کنی ما قبول نمیکنیم، زمین آسمان کنی. این خود مناظره نیست، این خود مجادله است، این خود ضد بازی است. وقت آدم ضایع میشه. چی میشه؟ وقت آدم ضایع. وگرنه علما در فضای آزاد، در فضای بی تعصب بشینه، بی آلایش یک موضوع را در بین پرته، از هر طرف دلایل جمع بکنه. هرگاه دلیل موضوع قوی شد اما قول قوی را بگیره، خیر و خلاص، هیچ کدام گپی نیست. اوی آسان ترین طریقه برای پیدا کردن راه درست برای انسان ها هم است، برای نجات انسان ها هم است که باید امی کار شود. لیکن کسی حاضر نیست که امی کار بکنه، بلکه برای من میگه که آسمان از زمین جور کنی. من از عقیده خود نمیگردم. من گفتم چی بحث خودت دارم دیگه، ولی من بحث ندارم. تو اگر اسقاط مرده را میکنی ده اسقاط خوب بکن. اگر تو بگی که نه از زیارت میخوایم بخوای از زیارت، برای من چی؟ ها؟ اگر تو جمعی میگی میکنم بکن، برای من چی؟ خلاص مسیر موت معلوم شد، هدف مشخص شد، دیگه کار تو میکنی. آلی در اینجا راجع‌تر این معلوم میشه که مناظره است. از او خاطر الله متعال برای پیغمبر خود میگه که و این کنتم فی ریب، اگر هست شما در شک مما از آن چیزی که نزلنا ما نازل کردیم علی عبدنا بالای بنده خود، فاتوا بصورت من مثله، شما آوردن کنید به یک صورت من مثله، ای به مثل قرآن کریم، مثل قرآن کریم شما هم بیاره. ما که میگیم که توحید ثابت است، مثل دلیل منزل قرآن کریم پیش میکنیم. قرآن میگه که عبادت خاص است برای الله متعال، دیگه کس معبود شده نمیتونه، قطعا معبود شده نمیتونه. ما دلیل قرآنی را پیش میکنیم، آسمانی را، شما هم دلیل آسمانی را پیش کنه بالای موجودیت شرک. آلی و خود دلیل نداشتن، از او خاطر شکست خوردن یهود و نصارام. از الله به خاطرش میگه فاتو بصورت من مثلی ودعوا شهداءکم، دیجا طلب کنیم ملاهایتانه من دون الله، بغیر از الله متعال، این کنتم صادقین، اگر راست هستی. فإن لم تفعلوا، اگری کار نکرده، ولن تفعلوا، هرگز نمیتانه. این دیگه خب غیرت دادن است برش. اگر نتانسته و هرگز نمیتانه هم ما شما هم اینطور میگیم. یک کسی را که میخوایی در جنگ وادار بسازی، برش میگی برو این کار نمیتانی، چی برش میگی؟ اگر این کار کردی و پدرت هم نمیتانه، باز برش میگه بچو این کار نمیتونی، بچو برش میگه. و بچو او را تحریک میکنه. خب چی میکنه؟ اینجا موتور است. فإن لم تفعلوا، اگر این کار نکرده، ولن تفعلوا، بچو ایج نمیتانی هم بان که او غیرت تشخیل در جوش بیا، لیکن آمده نمیتانه. فاتقوا النار التي، اینجا این جزا نیست، جزا محذوف است. فاعبدوا ربکم الذي خلقکم و آمنوا بالرسول، عبادت امو ربتانه بکنه که شما را پیدا کرده و ایمان به مو پیغمبر بیاره یک امرای شما بوده. اینی طور بکن فاعبدوا، اصلی جزا نیست. فاتقوا النار التي، اگر عبادت الله را کردی، آلی خدا نگاه که از آتش، التي امو آتش وقودها الناس، که در گرانی از او چیز مردم است، والحجارت سنگاس،
اعدت للکافرین آماده شده برای کفار. اگر این کار نمیتونی و هرگز نمیتونی هم، پس آلی دیگه لااقل خود نگاه کنی از آتش جهنم چی است؟ سنگا در گیرانش مردم و سنگاست. این آماده برای کفار است، نه برای مسلمان های گناهگار. مسلمان های گناهگار مطابق گناه خود اگر الله نبخشیده بود مطابق گناه وقت تیر میکنه، خب بعد از او چی میشه؟ بعد از او پاک میشه، به سوی جنت میشه. آلی دری آیت اگر این برای مناظره بگیریم، چنانچه صورت مدنی است و بعضی قرائن دیگه هم وجود داره، واضح شد که مناظره دادن درست است. برای حق جوی باید مناظره شود و قطع اهل علم باید مناظره شود. از همون خاطر قطع مشرکین مکه دعوت مناظره داده نشده بود، به خاطر که علم نداشتن. اما یهود و نصارا و علم صاحب علم بود، از این خاطر دعوت مناظره برش داده شد که باید مناظره شود. در اینجا چون وا آماده نشدن، اگر کسی بگوید که وا شاید آماده شده باشه، یک کسی آماده شده باشه که قرآن نوشته باشه به مثل قرآن، یا است که آماده به مناظره شده باشه، از کجا ما میدانیم که نشده؟ جواب چی رقم داده میتونیم؟ جواب است همیشه وسایل اخبار او خبررسانی پیش مسلمان ها می باشه، پیش کفار. پیش کفار اینطور دشمن کافر یک چیزی که در او وقت به وقوع بپیونده او را نشر اشاعت میکنه یا پنهان میکنه؟ او را نشر اشاعت میکنه. اگر یک معامله امیر رقم پیدا میشد که در مقابل قرآن نوشته شده، آلی به هزارها بگوی موارد مردم چی میکرد؟ سند میگرفت. چرا که دشمن ها همیشه زیاد بوده و آباد بوده، آرام بوده، خلی که نکاره نکرده. از او خاطر در اینجا الله متعال که مسئله مناظره را ذکر کرد، مسئله مناظره را که ذکر کرد، اگر کسی بگه که مناظره شاید شده باشه، جواب داده میتونی که نه، اگر میشد حتما نقل میشد، به خاطر که دشمنای دین خیلی زیاد است. در مقابل قرآن کریم هر نقص و عیبی که اگر کفار کشیده میتونستن حتما او را بگه استعمال میکرد. چرا؟ و از هیچ قسم دسیسه انکار نکرده. پس قرآن کریم ثابت شد که صداقتش که از جانب الله متعال است. وقتی صداقت قرآن ثابت شد، صداقت رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم هم ثابت شد. به خاطر که صداقت رسالت پیغمبر کی بیان میکنه؟ قرآن بیان میکنه و قرآن ثابت شد که از جانب الله متعال کلام الله متعال است. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. Oh